دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. سرگذشتی جذاب و پرفراز و نشیب از سال 1339 هجری شمسی. روی صندلی چوبی لق که با پارچه سفید رنگی پوشیده شده بود نشسته بودم و چشمم دنبال عروسک پارچه‌ای روی تاقچه بود. به قول ننه همسن و سالای من همه شوهر کرده بودن و بچه داشتن. ولی من دلم خوش بود به خاله بازی با آبجیام. به این که عروسکم رو روی پام بذارم و تکونش بدم تا خوابش ببره. شاید سنم واسه اون دوره مناسب ازدواج بود و اگه حتی 2-3 سال دیگه شوهر نمی کردم ترشیده می شدم. اما من تو حال هوای دیگه ای بودم. تازه داشتم به درس و کتاب علاقه‌مند می شدم که دستمو گرفتن و از توی مدرسه بلندم کردن و نشوندنم سر سفره عقد. درست یادم آذر ماه بود و من کلاس 6 بودم. تازه با کلی گریه و زاری آقام راضی شده بود تا من درسمو بخونم. اونم چی؟ به شرط اینکه به اولین خواستگارم جواب مثبت بدم. و من شاید از شانس خوبم بود که به خاطر ریز نقش بودنم و به بلوغ نرسیدنم هنوز کسی به چشم خریدار به هم نگاه نمی کرد. یادم سر کلاس ادبیات نشسته بودم و تلاش می کردم شعری که تو کتابم بود و واسه معلمم بخونم که در زده شد و ننه سرکی کشید تو کلاس. و با این کارش اول از همه حرص خانم معلممون رو در آورد. خانم معلممون زن مهربونی بود. خیلی تلاش کرده بود تا دخترای دهم کنار پسرا تو اون کلاس دود گرفته و سیاه بشینن و 2 کلام سواد یاد بگیرن. با خیلیا در افتاده بود و بابتش هم خیلی درد سر کشیده بود تا بتونه بجز اون 8 پسری که بودن 4 دخترم توی اون کلاس جا بده. میگفت شماها مادرای آینده هستید و باید با سواد باشید تا نسل با سوادی رو پرورش بدید. ننه که درو باز کرد خودمو کشیدم پایین و کتابمو گرفتم جلو تا ننه چشمش به من نیفته. اما ننه بازو خنده‌ای کرد، جوری که دندونای سردش مشخص شد و رو به خانم معلممون گفت اومدم دنبال نفیس. خانم معلم کلافه نگاهی به من انداخت. منم یواشکی از بالای کتاب نگاهی به ننه کردم. یه بلوز بلند و گشاد گلدار تنش بود و یه دامن مشکی و یه شلوار گشادم زیر دامنش. 4 قد بزرگش را هم دور سرش پیچونده بود و گردنبند زرد رنگی که گل به گلش سیاه شده بود و روی لباسش انداخته بود تا باهاش چشم همه رو در بیاره. اون گردنبندو یه بار که رفته بودن شهر از تو کوچه پیدا کرده بود و اصرار داشت که تلاست و حرف هیچ کسی رو هم قبول نمی‌کرد. خانم معلممون قدمی به سمت ننه برداشت و گفت نفیسه الان سر کلاس درسه. بری درسش که تموم شد بعد بیای دنبالش. ننه اما سری تکون داد و گفت نه خانم جان، نمیشه. عاقد اومده عقدشون کنه. معلممون خانم احمدی با تعجب گفت عقدش کنه؟ با کی؟ این دختر هنوز بچه است. داره درس میخونه. من که با شما حرف زده بودم. قول دادید بذارید نفیسه درسشو بخونه. نه اما بی توجه به حرفای خانم معلم به سمت من اومد. مچ دستمو محکم گرفت و با سرخوشی گفت ما باید بریم. عاقد منتظره. بدو نفیس. بدو بیا بریم. اون قلم و کتاب تو هم بذار همینجا بمونه که دیگه به دردت نمیخوره. با چشمای خیس از اشک دنبالش راه افتادم. اصرار خانم معلمم هیچ فایده‌ای نداشت. آخه به خاطر بی‌حجاب بودنش و طرز لباس پوشیدنش مردم دل خوشی ازش نداشتن. اما اون اهمیتی به حرف مردم نمیداد و کار خودش رو میکرد. همینجور که ریز ریز گریه میکردم و اشک میریختم دنبال ننه را افتادم. آخه هیچ دلم نمیخواست شوهر کنم. من دلم بازی کردن و درس خوندن میخواست. دلم خوش بود به بازی گرگم به هوایی که زمانی که میومدم مدرسه با بچه‌های مدرسه انجام میدادیم. دلم میخواست عین خانم معلم بشم. درس بخونم و شبیه اون لباس بپوشم. بلوز آتین کوتاه تنم کنم با دامن کوتاه و کفشای تق‌تقی. نه عین خواهرم فرنگیز که هم سن و سال خانم معلم بود اما هر سال یه بچه می آورد به امید اینکه شوهرش سر به راه بشه. لباسش هم که همش زشت و بدقواره بود. جوری که هر کی نمیدونست فکر میکرد 10 سالی از خانم معلم ما بزرگتره. تا اون لحظه من نمیدونستم قرار زنکی بشم. اصلا نمیدونستم زنیکی شدن یعنی چی. آخه سنی نداشتم. فقط 12 سالم بود. واسه همینم با خودم میگفتم تهش از خونه آقا میرم خونه یکی دیگه و
از اونجا میرم مدرسه. شایدم سالی 2 سالی یه بچه آوردم. اما خب نمیدونستم بچه آوردن چطوریه. هر بارم از ننه میپرسیدم توپ و تشری بهم میزد. یا گاهی هم میگفت زن و شوهر از خدا بچه میخوانه و اونم بهشون میده. منم باورم میشد. خلاصه همونطور که بی صدا گریه میکردم همراه ننه به سمت خونه رفتیم. زبونم نداشتم که بگم نمیام. آخه 3 سالی نداشتم. وگرنه که باید میگفتم نمیخوام شوهر کنم و دلم درس خوندن و مدرسه میخواد. نزدیکای خونه که شدیم ننه با ذوق دستمو گرفت و منو کشون سمت خودش و آروم گفت نفیس، بخت بهت رو کرده. دوره نداری و بدبختی هم تموم شده. مردی اومده خواستگاریت که با ثروتش میتونه کل دهو بخره. چموش بازی در نیاری یا بی حرف میای میشینی سر سفره عقد و بله رو میگی و خلاص. بعدش هم خوشبختی بهت رو میکنه. میفهمی؟ در حالی که هیچی از صحبتاش نمیفهمیدم با بغض سری تکون دادم. ننه تون با چاقدش اشک روی صورتمو پاک کرد و 2 نیشگون آرومم از صورتم گرفت تا کمی رنگ بگیرم. بعدم مچ دستمو سفت گرفت و منو کشون دنبال خودش و گفت قرار بود فردا شب بیان، اما انگار مادر بزرگشون ناخوشه. ترسیدن امروز و فردا بمیره و عقد 1 سال عقب بیفته. انقدر هولن که دیگه صبر نکردن مدرسه تموم بشه. حالا تمومم میشد. تهش چی؟ تهش باید بچه بشوری و به شوهرت خدمت کنی دیگه. حالا ما که درس نخوندیم چی شده که شما که دارید میخونید کجای دنیا رو بخواید بگیرید؟ ننه همونطور که لباسمو عوض میکرد و موهامو گیس میکرد یه جورایی دلداری میداد. ببین منو ننه، از اول همین جوری بوده. زن واسه کار خونه و تربیت بچه است. مردم مال کار بیرونه. نگاه نکن به این زن شهریا که یه دامن کوتاه میپوشن و موهاشونو میریزن رو شونه‌شون و میرن سر کار. اینا چون شوهرگیرشون نیومده مجبورن کار کنن تا خرج خودشونو بدن. اصلا همین خانم معلمتون مگه با آبجی فرنگیس تو هم سن نیست؟ فرنگیسو ببین، معلم تو هم ببین. خدا رو شکر دخترم زندگی خوبی داره. چند تا بچه قد و نیم قد دورشو گرفتن، داره عین یه زن نجیب زندگیشو میکنه. ولی خانم احمدی چی؟ خدا بدور، سر و ریختشو دیدی؟ امثال این زن جاشون وسط جهنمه. خدا نصیب نکنه. تازه‌شم هر روز باید با 10 نفر سر و کله بزنن واسه 2 قرون پول. آهی کشیدم و به فکر فرو رفتم. ننه میگفت خانم معلم ما واسه 2 قرون 10 شایی باید التماس اینو اونو بکنه. اما خودش آبجی فرنگ که شوهر داشتنم همیشه دم از نداری میزدن. واسه همین من دلم میخواست این خانم معلم باشم. خوشبو و خوشبوش. تازه خانم احمدی میگفت حتی اگه تهش مجبور بشید خونه نشین شید و به قول ننه هاتون کهنه یه بچه بشورید، یه مادر با سواد زمین تا آسمون با یه مادر بی سواد فرق داره. میگفت حتی اگه میخواید شوهر کنید درستون رو بخونید. یه چیز دیگه هم میگفت. چی بود؟ آهان، میگفت باید مستقل باشید. دستتون رو جلوی احدی دراز نکنید. البته که همین حرفاش باعث میشد که مردم ده باهاش سر جنگ داشته باشن. ننه سوزن قفلی سفید رنگی رو زد زیر 4 قدم و دستی به صورتم کشید و با ذوق گفت الهی عاقبت به خیر بشی. ای خدا، این بچه‌م عین بقیه بچه‌هام خوشبخت بشه. ننه از خوشبختی میگفت و من نمیدونستم که معنی این کلمه چیه. واقعا معنی خوشبختی چی بود؟ خوشبختی از نظر ننه یعنی شوهر دادن دختراش و زن دادن پسراش و مطیع شوهر بودن و خوردن یه پیاله گوجه پخته و نون بیاض شده. گوشت که اصلا نمیدونستیم چیه. برنجم اگه خیلی وضع آقام خوب میشد موقع فروش محصولات یه کمی میخرید و ننه هم با قناعت برامون درست میکرد. از نظر آقامم خوشبختی یعنی به ثمر رسیدن زمیناش و فروش محصولاتش. از نظر خواهرامم یعنی پسردار شدن و تو مشت گرفتن شوهراشون. از نظر برادرام، نظر اونا رو نمیدونستم. هرچی فکر کردم نفهمیدم خوشبختی از نظر اونا یعنی چی. چون اونا اصلا ما رو تو آدم حساب نمی کردن که بخوام با همون حرفی بزنن. با خودم فکر کردم خوشبختی از نظر من یعنی چی. شاید از نظر من درس خوندن و شبیه خانم احمدی شدن بود. مستقل شدن، خانم خودم بودن، ماتیک مالیدن به لبم و عطر پاشیدن به لباسام. همینقدر قانع بودم. اما واسم زیادی میدونستن انگار. میخواستن تو اوج رویا بافی ها شوهرم بدن. حالا به کی اونم نمیدونستم. عاقد اومده بود تا منو به عقد مردی در بیاره که من تا اون روز ندیده بودمش، نه حتی اسمشو میدونستم. آخه زمان ما همین بود. هیچ دختری قبل از عقد شوهرشو ندیده بود. پدر میپسندید، مادر تایید نهایی رو میداد و
در نهایت دختر بله رو میگفت. تا سگاهی اگه دختر بله نمیگفت یکی دیگه جاش بله میگفت و صدای گریه دختر تو دست و کل کشیدنا گم میشد و عاقدم نمیفهمید کی بله رو گفته. شایدم میفهمید و نمیخواست دنبال درد سر باشه. همین آبجی فرزانم 11 سالش بود که نشست سر سفره عقد با پسرم و یه الباتم. راضی نبود زنش بشه. زمین و زمان رو هم به هم دوخت. آخرشم اونقدر کتک خورد که وقتی سر سفره عقد نشست یه چشمش باز نمیشد. اما اونقدر سرتق بود بازم بله رو نگفت و به جاش هم به مریم هم بله رو گفت و فرزانه زد زیر گریه و همونجا یه تو دهنی از ننه خورد که دیگه سکوت کرد. من این صحنه ها رو دیده بودم که جرأت مخالفت نداشتم. بچه بودم اون روزا، اما حالیم بود اطرافم چه خبره. هنوز صدای آقا جونم تو گوشم بود که به ننه میگفت یا فرزانه به عقد شاپور در میاد یا وسط همین حیاط کارشو تموم میکنم. ننه هم به قول خودش مادر بود. میگفت آدم مار بشه مادر نشه. اول با زبون خوش با فرزانه حرف زد و وقتی دید فرزانه مرغش یه پا داره انداختش تو اون زیر زمین تاریک و نموری که من حاضر بودم هر کاری بکنم، هر کاری، تا توی اون زیر زمینه پر از سوسک و عنکبوت نرم. فرزانه ولی رفت و 3 روز و 3 شبم موند، اما لب غذا نمیزد. یعنی بهش غذا نمیدادن درست. آخه آقا جون رو وصلت اون با شاپور که باش تو چند تا زمین شریک بود حساب کرده بود. واسه همین بدجور فرزانه رو عذاب دادن و اگه فرنگیست دور از چشم بقیه بهش غذا نمیرسون فرزانه زنده نمیمون. تهش هم اگه طوریش میشد آقا جون میگفت عمرش به دنیا نبوده. عین آقا سلیمون همسایه دیوار به دیوارمون که دخترش زیر کتکاش از بین رفت و اون سینه ستبر کرد که دخترم عمرش به دنیا نبوده. انگار نه انگار که زیر دست خودش اون بلا به سرش اومده بود. گناه دخترش هم چی بود؟ نگفتنش سر سفره عقد به مردی بود که از آقاشم بزرگتر بود، اما چون پول و پله داشت سنش مهم نبود. لباس پوشیده همراه ننه وارد اتاق شدم. یه پارچه سفید که اطرافش رو چرک گرفته بود وسط اتاق بود و یه آینه شمدون زنگ زده و یه قرآن روی سفره بود. یه صندلی زوار در رفتم جلوی سفره بود که روش رو با پارچه سفید رنگی پوشونده بودن تا جلوی لغ زدنش گرفته بشه. با قدمای لرزون پارچه‌ای که ننه انداخته بود روی صورتم و کمی کنار زدم تا جلوی راهمو ببینم و بین بهت و ناباوری رفتم نشستم رو صندلی. باورم نمیشد دارم شوهر میکنم. اصلا مگه میشد اینقدر یهویی و بی مقدمه دست تو بگیرن و از سر درس و کلاس بلندت کنن و بیارن سر سفره عقد؟ از پچ زنایی که اطرافم نشسته بودن یه چیزای دستگیرم شده بود. قرار بود زن مردیشم که درست 30 سال ازم بزرگتر بود و میتونست جای پدرم باشه، اما پول و اعتبارش باعث شده بود کنار یه دختر 12 ساله ترگل ولگل بشینه و به عقد خودش درارتش. خطبه عقد که خونده میشد دستام میلرزید و هی تو دلم میگفتم داری خواب میبینی نفیسه. مگه میشه الکی بشی زن مردی که تازه اسمشو تو خطبه عقد شنیدی؟ اسمش تیمور بود. من حتی از شنیدن اسمش هم لرز میافتاد به جونم. مهری هم 4 راس گوسفند بود و یه قواره زمین تو ده خودمون. زنا کل میکشیدن و همه از خوششانسی من میگفتن. اونم به خاطر چی؟ به خاطر همون یه قواره زمین. اما من دلم میخواست ترک بکشم و از تو مردونه تیمور خانو ببینم. مردی که انگار خانه یکی از دههای اطراف بود و ثروت و زمینای زیادی هم داشت. میگفتن منو زن اولش پسندیده. یه دختر کم سن و سالو پسندیده تا واسه شوهرش بچه بیاره و اجاق کورش رو روشن کنه. چرخوندم و چشمم به زن اول تیمور خان افتاد که چند تا گردنبند سنگین گردنش بود و با غرور بالای مجلس نشسته بود و هرچی هم بهش تعارف می‌کردم پس میزد. البته از شکل و ظاهرش متوجه شده بودم که اون زن اولشه، وگرنه که کسی اونو به من معرفی نکرده بود. آبجی فرنگیسم سوغلمه‌ای بهم زد و آهسته گفت بله رو بگو دیگه نفیس، همه معطل تو هن. نگاش کردم. اگه بله میگفتم باید چشم میبستم رو تموم آرزوهام، اما مگه چاره‌ای جز بله گفتن داشتم وقتی حتی یه حامیم تو اون جمع نداشتم؟ چشم بستم و بله گفتم چون خیلی خوب میدونستم راه دیگه ای ندارم و مجبورم تن بدم به زندگی که برام در نظر گرفتن. یعنی حال روز همه ی دخترها تو اون روزا همین بود. به محض بله گفتنم صدای کل کشیدن اقوام تیمور خان گم شد تو صدای صلوات خانواده من شدم زن رسمی و عقدی تیمور خان و هووی زنی که غرور میبارید از نگاهش. چشم بستم تا اشکم جاری نشه روی صورتم و
رسوا نشم بین اون جمعیت. ننم نه تنها زن بی سوادی بود بلکه نادون بود. اونقدر نادون که فقط چشمش سینه ریز بزرگی که هوون به گردنم بسته بود و میدید و ذوق داشت بابت انگشترای درشتی که لغ میزدن تو انگشتای ظریفم. حتی لحظه‌ای توجهش به چشمای غرقش که من جلب نشده بود. حتی لحظه‌ای به این فکر نکرده بود که دختر 12 ساله ریزه میزش هنوز چیزی از زندگی نمیدونه. دختری که هنوز تو خیالاتش با عروسکاش بازی میکنه و واسهشون قصه میگه چه میدونه از شوهر کردن. اونم شوهری که ازش 30 سال بزرگتره. با یه هووی نازا که از سر سفره عقل با کینه و نفرت نگاه میکرد. آقام هم دست کمی از اون نداشت. مردی که یه عمر بی پولی و نداری کشیده بود و حالا دل خوش کرده بود به پول و اعتبار دامادش و امید داشت که دخترش که هنوز چشمش دنبال عروسک و خاله بازیه بتونه یه مرد 40 و اندی ساله رو توی مشتش بگیره و هووشو از میدون بدر کنه و اونا رو به نون و نوایی برسونه. مرد 40 ساله‌ای که وقتی از پشت پرده نازک واسه لحظه چشمم بهش افتاد ترس کل وجودمو گرفت. قد بلند و هیکلدار با شکمی برآمده و سیبیلای تا بناگوش در رفته. انگار بعد از چند سال زندگی کردن با زن به قول خودش نازاش به فکر تجدید فراش افتاده بود و چشمش منو گرفته بود. منی که همه از چشمای درشت و پوست سفیدم تعریف می‌کردن و حبیب خانم زن همسایمون همیشه میگفت دعا کن بختت عین صورتت سفید باشه و صد حیف که نبود. بختم و انگار به سیاه‌ترین شکل ممکن نوشته بوده. با جوهر سیاهی که اصلاً پاک و سفید نمی‌شد. من نفیسم. متولد سال 1328 توی یکی از روستاهای کشور. توی یکی از گرمترین روزهای سال به دنیا آمدم. دختر کوچیک خانواده بودم و قبل از من ننم 6 تا پسر و 3 تا دختر آورده بود. برادر بزرگم درست 12 سال از من بزرگتر بود و برادر کوچیکترم 6 سال از من کوچیکتر. نداری و بیسوادی باعث شده بود هنوز سر سال نشده یه بچه دیگه به جمع خانواده بیچاره ما اضافه بشه. ننم هم هر بار با گفتن این جمله که خدا خودش روزی رسونه خودشو قانع می‌کرد و با سال بعد شکمش بالا میومد. تا وقتی که من 6 ساله بودم و 2 تا پسر دیگه هم بعد از من به دنیا آورد و سر بچه آخر افتاد به خونریزی. و به قول عمم رحمش آسیب دید و دیگه نتونست بچه بیاره. وگرنه ننه تا زمانی که زنده بود و از عهده‌اش برمی اومد بچه می آورد. اونم چه بچه‌هایی، یکی از یکی بدبخت‌تر. پسرا که از بچگی و قبل از 9 سالگی میرفتن سر زمین کشاورزی یه گله گوسفند رو میبردن واسه چرا. سواد درستی هم نداشتن. فقط در حد خوندن و نوشتن اسمشون. ننه میگفت همین حدم بسه. کشاورزی و دامداری که سواد نمیخواد. همین که بلد باشن اسمشون رو بنویسن واسه شون بسه. بهتره برن کار کنن و کمک حال پدرمون باشن. دخترها هم که از همون وقتی که دست چپ و راستشون رو تشخیص میدادن کارشون میشد دوشیدن گاو و مش زدن و کره گرفتن و پنیر درست کردن و رسیدگی به مرغ و خروسا و جمع و جور کردن خونه و رخت و لباس شستن و از این قبیل کارا. منم اگه ننه زیاد کاری به کارم نداشت به خاطر حضور خواهرم همیرا بود که فقط 1 سال ازم بزرگتر بود. اما خب خیلی فرز و زرنگ بود و کل کارای خونه رو انجام میداد. و سهم من اون وسط فقط میشد جمع کردن تخم مرغا و دونه دادن به مرغ و خروسا. و البته گاهی هم شستن لباس شرکا. و اینطور بود که از زندگی هیچی نمیفهمیدیم. نه از بچگی چیزی میفهمیدیم و نه از جوانی. نه لذت بودن توی خونه پدری رو میبردیم، نه توی خونه شوهر آب خوشی از گلومون پایین میرفت. من که عقد کردم قرار عروسی رو گذاشتن واسه 10 روز بعد. آقا جون بدجوری خوشحال بود که قرار نیست جهیزیه‌ای به من بده. زن اول تیمور خانم با غرور گفته بود که خونه شوهرش تکمیله و نیازی به وسیله و جهیزیه نداره. ننه هم ذوق زده شده بود و مدام عین پروانه دور اقوام تیمور خان میچرخید و بهشون چای و شیرینی تعارف میکرد. تو حال هوای خودم بودم که ننه بهم نزدیک شد و گفت یالا پاشو برو تو اتاق پشتی که فیروز خانم میخواد باهات حرف بزنه. با ترس از جا بلند شدم. چادر سفیدی که رو سرم بود مدام سر میخورد و به سختی روی سرم نگهش داشته بودم. آخه چادر فرنگیس بود و واسه من بلند و نمیتونستم جمعش کنم. پشت سر ننه وارد اتاق پشتی شدم و با نگرانی گفتم ننه فیروز خانم چی کارم داره؟ ننه دستی به چادر و لباسم کشید و بدون اینکه نگام کنه گفت حواست باشه در جوابش تندی نکنی. مراقب حرف زدنت باش. ببین چقدر خدا دوستت داشته که بی حرف پس و پیش عقدت کردن. اونقدر به ما اعتماد داشتن که نیومدن خواستگاری
نه معاینت کردن. با تعجب گفتم معاینه یعنی چی ننه؟ ننه کلافه پوفی کشید و گفت حالا میفهمی بعدن. فقط حواست باشه. هرچی خانم گفت میگی چشم. از الانم فیروزه خانم عین خدای روی زمینته. اگه میخوای زندگیت با شوهرت خوب باشه باید گوش به فرمون هووت باشی. حواست باشه فیروزه خانم زن اول شوهرته. حرفش سنده. هم واسه شوهرت هم واسه اهالی عمارتشون. یه وقت جفتک نندازی یا نفیس. اول باید میختو سفت بکوبی، بعد هر کاری دوست داری بکنی. فقط خوب حواستو جمع کن. تا یه بچه نذاشتی تو بغل شوهرت باید گوش به فرمان هووت و مادر شوهرت باشی. با بغض سری تکون دادم. بعدم میومد وقتی به اون مرد شکم گنده میگفت شوهرت. ننه کلی نصیحتم کرد و در حالی که هنوز خیالش راحت نشده بود با تقیی که به در خورد سری از اتاق بیرون رفت و پشت سرش فیروزه خانم وارد اتاق شد. جوری به هم نگاه میکرد انگار من برده زرخریتش بودم. نمیدونم، شایدم بودم. به سختی آب دهنم و قورت دادم و چسبیدم به دیوار. فیروزه خانم با دقت به سر تا پام نگاهی انداخت. بعد بازومو گرفت و مجبورم کرد وسط اتاق وایسم. چرخی دورم زد و با لحنی خوش گفت خیلی ریزه میزه‌ای. انشالله که بتونی سر سال یه پسر کاکلزری بذاری بغل شوهرم. و دست انداخت زیر چونم و سرمو بالا گرفت و با جدیت ادامه داد دهنتو باز کن ببینم. بی حرف دهنمو باز کردم. با دقت نگاهی به دندونام انداخت و گفت قبل عقد باید این کارا رو میکردیم. اما جلوی ضرر رو از هر جا بگیری منفعته. مادر تیمورخان سر خواستگاری من خیلی سخت گرفت. اما نوبه زن دوم که شد همه چیزو یادشون رفت انگار. البته من که علت اصلیشو میدونم. این که مادر تیمورخان از اقوام ننه توه. اینطوری مثلا خواسته خیرش به قوم و خویش خودش هم برسه. بی حرف نگاش کردم. ضربه‌ای بهشونم زد و گفت دراز بکش. جرأت نداشتم بگم چرا. در حالی که چونم از شدت بغض میلرزید دراز کشیدم و اشک نشست روی صورتم. فیروزه خانم نشست کنارم و ضربه‌ای بهم زد و گفت پاتو جمع کن، دامنتو بزن بالا. به سختی لب باز کردم و گفتم میخواید چیکار کنید؟ فشاری برون پام آورد و با خشم گفت کاری که بهت گفتم و انجام بده. زبون درازی نکن که میگم همین الان عقدو پس بخونن. پامو جمع کردم و با دستای لرزون کاری که خواسته بود و کردم. سراغم که اومد تو خودم جمع شدم و نالیدم دارید چیکار میکنید؟ ننه تو رو خدا بذارید ننم بیاد. نیشگون سفتی ازم گرفت که آخم رفت آسمون و گفت خفه خون بگیر بچه. میخوام معاینت کنم ببینم عیب و ایرادی داری یا نه. تو رو مادر شوهرم انتخاب کرده. اما من خودم به تیمور پیشنهاد دادم تا عزتم حفظ بشه و همه خیال کنن خودم واسه شوهرم زن گرفتم. عیب و نقصی داشته باشی من سرشکسته میشم بین دوست و دشمن. تموم بدنم میلرزید. به دستور فیروزه خانم کاری که خواسته بود و کردم. اما از شرم دلم میخواست بمیرم. اصلا نمیفهمیدم این کارا چه معنی میده. آخه من همش فقط 12 سالم بود و سر و گوشم هم نمی جنبید. قد و هیکلمم که کوچیکتر از سنم میزد. عقلمم که به قول ننه به قدر سنم نبود و کوچیکتر بود. با این تفاسیر اصلا مونده بودم چرا فکر کردم منو میتونن شوهر بدن. ولی خب هیچکس کاری نداشت که من چی فکر میکنم و چی میخوام. یه دفعه درد بدی پیچی توی بدنم و ناخودآگاه جیغی از درد کشیدم. دردی که تا به اون روز اصلا تجربه نکرده بودم. نمیدونم فیروزه خانم چه بلایی سرم آورده بود. به محض اینکه جیغ کشیدم با بیرحمی تموم مشتی به پام کوبید و با صدای خفه‌ای گفت ببند دهنتو دختر. این کولی بازیا چیه در میاری؟ خیر سر زن تیمور خان شدی. فکر کردی تیمور راحتت میذاره؟ اصلا از حرفاش چیزی نمیفهمیدم. فقط درد و سوزش بدی داشتم که تا اون روز هرگز تجربه نکرده بودم و دلم میخواست جیغ بزنم. اما دیگه جرأت نداشتم. فیروزه خانم دستشو با دستمالی پاک کرد و از جا بلند شد و تشری به من زد. یالا پاشو خودتو جمع و جور کن. ننه من غریبم بازیم در نیار. از اتفاق اینجا هم به کسی چیزی نمیگی. فهمیدی؟ وگرنه پست میفرستم بی خیریش ننت. اون وقت تا عمر داری باید بمونی ور دلشو دیگه سگم نگات نمیکنه. با گریه چشم میگفتم و سری خودم رو جمع و جور کردم. لرز بدنم اما دست خودم نبود. سرم گیج میرفت و درد زیر دلم کلافم کرده بود. فیروزه خانم دستی به لباسش کشید و گفت حواست باشه دختر. تو قراره بیای توی عمارت ما
تا واسه شوهرم بچه بیاری. هیچ حقی نسبت به شوهرم نداری. اینو میفهمی؟ بخوای پاتو از گلیمه درازتر کنی یا بخوای با زرنگ بازی منو از چشم شوهرم بندازی، بعد میبینی. در ضمن اگه به حرفم گوش ندی، شبی نصف شبی یکی رو میفرستم سراغه تا زنده زنده چالت کنه. فهمیدی؟ با ترس و وحشت سری تکون دادم و چشم میگفتم. ازش میترسیدم. از اون نگاه بیروح و چشمای خشن. سن زیادی هم نداشت، اما بهش میومد خیلی بدجنس باشه. وقتی از اتاق بیرون رفت دیگه نتونستم طاقت بیارم و همونجا رو زمین نشستم و گریم شدت گرفت. نفهمیدم چقدر گذشت که در اتاق باز شد و فرنگی سرکی کشید. با دیدن من اما چشماش گرد شد و با تعجب گفت: در به در بشی نفیسه، اینجا چه غلطی میکنی؟ میدونی از کی دنبالتم؟ مادر شوهرت داره سراغ تو میگیره. یالا پاشو خودتو جمع کن. چه مرگته که داری زار میزنی؟ سر خودم رو جمع و جور کردم و به گوشه 4 قدم صورتم رو پاک کردم. اما گریم لحظه‌ای قطع نمیشد. به سختی جلوی گریه کردنم رو گرفتم و پشت سر فرنگیز از اتاق بیرون زدم. فامیلای دورتر رفته بودن و تو اتاق فقط خانواده ما و خانواده تیمورخان نشسته بودن. مادر پیرش کنار فیروزه خانم نشسته بود و داشت زیر گوشش پچ‌پچ میکرد که با دیدن من لبخند روی لباش نشست و با دست اشاره کرد تا جلو برم و ننه چشم ابروی اومد که به خودم بیام و سریعتر برم کنارش. داشتم فکر میکردم هر روز تو اون ساعت درسم تموم میشد و منم همراه نیره و صدیقه برمیگشتم خونه. نیره همسایه دیوار به دیوار ما بود و صدیقه هم یک کوچه بعد از ما زندگی میکردن. آهی از ته دل کشیدم و نزدیک مادر تیمورخان بلقیس خانم نشستم. حدوداً 60 سالی داشت و چهره مهربونی هم داشت. وقتی نشستم دستمو گرفت و با دقت نگاهی به صورتم انداخت و با صدای آروم پرسید: ماهانه میشی؟ با تعجب نگاش کردم که ننه هل زده گفت: بله بلقیس خانم، میشه. تازه چند ماه دورش شروع شده. بچه‌م صحیح و سالمه. ننه اینو گفت و چشماشو محکم روی هم فشار داد که یعنی ساکت باشم. منم کلاً دختر بی دست و پا و بی زبونی بودم. یعنی اونقدر از بچگی هر بار اومده بودم حرفی بزنم، زده بودن تو ذوقم و خفم کرده بودن که ترجیح میدادم زیاد حرف نزنم. بلقیس خانوم کمی به هم نزدیکتر شد. اطرافشو پایید و صداشو آورد پایین و گفت: تیمور پسر ارشد منه. آقاش که پیر شد رسیدگی به امور رو داد دست اون. 2 تا پسر دیگم هم زن شهری گرفتن و رفتن شهر. 4 تا دخترم دارم که خدا رو شکر همه ازدواج کردن و رفتن سر خونه زندگی خودشون. ماشاءالله همشون هم 3-4 تایی بچه دارن. فقط بچم تیموره که آرزو به دل یه بچه مونده. بتونی سر سال یه پسر بذاری بغل شوهرت، سر تا پای خودت و خانواده‌تو طلا میگیرم. دل بچم شاد بشه، دل همتون رو شاد میکنم. بعدم زیر گوشم زمزمه وارد داد: تیمور مرد بدی نیست. حتی اگه فیروزه بچه دارم میشد، بازم باید برای تیمور زن دوم میگرفتیم. میدونی که چی میگم؟ اما من اصلا نمیفهمیدم چی میگه. گیج و من فقط سری تکون دادم و بله‌ای گفتم که ادامه داد: خلاصه حواست به پسرم باشه. میخوام بعد از مدت‌ها خنده یه بچه‌مو ببینم. فیروزه تو این سالا هم خودش اذیت شده، هم بچه منو اذیت کرده. اگه تیمور دوستش نداشت، پسش میفرستادم خونه آقاش. اما چه کنم که دل بچم اسیر این زنه. ولی تو قصه نخور. تو کم سن و سالی، ترگل ورگلی. چشمای درشته دل و دین میبره. تیمور یه نگاه دیده تو پسندت کرد. زرنگ باشی خیلی زود میتونی جای پاتو سفت کنی و جای فیروزه رو بگیری. بچه‌های من همشون زن غریبه شدن و زن از غریبه گرفتن. اما خب من دوست داشتم نسل تیمور از قوم من ادامه پیدا کنه. میدونم شیر پاک خورده ای و تربیت درستی داری. واسه همین بی حرف پس و پیش عقد آوردیم و خطبه عقد جاری کردیم. اینها رو گفت و بعد رو به ننه کرد و ادامه داد: منیشه، همه چیو براش گفتی؟ بچه بازی در نیاره منو سرشکسته کنه. ننه هم تون گفت: گفتم بلقیس خانم جان، نگاه به جسته ریزش نکنید. بچه‌م زرنگ ماشاءالله. بهتون قول میدم سر 9 ماه نوتون رو بذاره تو بغلتون. بلقیس خانم لبخندی از سر رضایت زد و مشغول قلیون کشیدن شد. ننه هم اشاره‌ای به فرنگیز کرد و هر دو از اتاق بیرون رفتن. ولی ننه هنوز نرفته برگشت و رو به من گفت: پاشو دخترم، برو خواهرت کارت داره. وارد حیاط که شدم چشمم به فرنگیز افتاد.
سری اومد سمتم و بازومو گرفت و منو کشون تو مطبخ. هاج و واج مونده بودم. فرانگیز کمی دست کرد و بعد دستپاچه گفت میگم نفیس، من هم سن تو بودم، دورم شروع شده بود. الانم ننه به دروغ به بلقیس خانم گفته دورت شروع شده. اگه یه وقت سوالی ازت کردن حرفی خلاف حرف ننه نزنی یا. اینا عجله داشتن زودتر واسه تیمور خان زن بگیرن. اگه میفهمیدن تو ماهانه نمیشی میرفتن خواستگاری یکی دیگه. واسه همین وقتی از ما پرسیدن گفتیم 1 سال ماهانه میشی. الانم طوری نیست. اصلا هول نکن. فقط هر ماه سر یه تاریخ مشخص بگو ماهانم. انشالله که شب هجله باعث بشه زودتر ماهانه شی. اومدم جوابشو بدم که دردی پیچی زیر دلم و ناخودآگاه آخی از درد گفتم. فرانگیز هول کرده گفت چی شده؟ ترسیده گفتم دلم درد میکنه آبجی. تا اینو گفتم فرانگیز سوق زده گفت غلط نکنم قراره امروز فردا ماهانه بشی. بعدم کنارم نشست و واسم از شب عروسی گفت. اما هر جمله‌ای که میگفت من حس میکردم بدنم سرد و سردتر میشه. وحشت کل وجودمو گرفته بود و دستام به وضوح میلرزید. فرانگیز که متوجه ترس من شد یهو تشری بهم زد و گفت چته دختر؟ چرا هول کردی؟ بخوای بچه بازی در بیاری روز اول به روز دوم نرسیده پست میفرستن خونه آقا. باید زرنگ باشی دختر. با این برارویی که تو داری میتونی شوهرتو تو مشت خودت بگیری. دیدی فیروزه خانوم چقدر طلا آویز خودش کرده؟ تازه اجاقش گوره و انقدر فخر فروشی میکنه. تو که ایشالا اجاقت گور نیست. پس اگه یه پسر بذاری بغل شوهرت دیگه کسی جلودارت نیست. لب باز کردم و حرف دلم و زدم و گفتم اما من میترسم فرانگیز. من نمیخوام شوهر کنم. میخوام برگردم سر درس و مدرسم. دوست دارم درس بخونم و واسه خودم کسی بشم. من نمیخوام هوایی زن دیگه باشم. نمیخوام زن مردی بشم که جای آقامه. فرانگیز با حرص گفت ساکت شو نفیس. تو الان دیگه زن شوهر داری. شوهرت هم خانه. میفهمی؟ خانه ی آبادی بزرگه. 100 تا خدم و حشم داره. فکر کردی زن تیمور خان نمیشدی کی میومد تو رو میگرفت؟ ته تهش پسر مشهدی قاسم که چوپونه میومد خواستگاریت. بین ما خواهرها تو فقط داری خوشبخت میشی نفیس. وضع ما رو ببین. یکی از یکی بدبخت‌تر و فقیرتر. بعد برو سر و قیافه هووتو ببین. صدق سریع تو ننه و آقا هم به یه نون و نوایی میرسن دختر. تیمور خان با آقا قول داده که کمک کنه زمینای بالده رو براش بخره. با بغض رو گرفتم از فرانگیز. نمیفهمی تو دل من چی میگذره. منی که هنوز باورم نشده بود که شدم زن یه مرد 40 و اندی ساله. منی که تا صبح همون روز فارغ بودم از هر فکر و خیالی. و در عرض چند ساعت همه چیز تغییر کرده بود. زندگیم زیر و رو شده بود. شده بودم زن تیمور خان، هووی فیروزه خانم و عروس بلقیس خانم. تو افکارم غوطه ور بودم و درد زیر دلم کلافم کرده بود که یهو حس کردم لباسم خیسه. فرانگیز که حرفاش تموم شد سری رفتم ته حیاط پشتی توی مسترا که با دیدن اون لکه ها روی لباسم وحشت زده سری لباسم رو پوشیدم و برگشتم تو حیاط. مهمونا داشتن میرفتن. با ایما و اشاره همیرا با عجله جلو رفتم و ازشون خداحافظی کردم. همونطور که اونجا ایستاده بودم متوجه نگاه های تیمور خان شدم. چشم ازم بر نمی داشت و نیش تا بناگوش باز شدهش حالمو به هم میزد. بدون اینکه باهاش حرفی بزنم یا اصلا بشناسمش ازش بیزار بودم. همین که با این سنش اومده بود خواستگاری دختری که میتونست جای بچهش باشه کافی بود تا ازش بیزار بشم. بلقیس خانم بعد از کلی سفارش ازمو خداحافظی کرد. اما موقع رفتن احساس کردم چیزی کف دست ننه گذاشت و با صدای آروم میگفت منیشه، نمیخوام عروسم چیزی کم و کس داشته باشه. 10 روز دیگه برای بردنش میان. عروسی رو هم تو عمارت میگیریم. ننه تونتون ازش تشکر کرد و خم شد تا دستشو ببوسه. اما بلقیس خانم اجازه نداد و خیلی زود همگی از خونمون بیرون رفتن. با رفتنشون ننه مشتشو باز کرد. مقدار زیادی پول کف دستش بود. با ذوق رو کرد به آقا جون و گفت ببین مرد، این همه پولو دادن تا واسه نفیس خرج کنی. ای خدا، قربونت برم که بالاخره به ما هم نگاه کردی. آقا جون با هیجان اومد جلو و چنگی به پولا زد. چند تاشو کف دست ننه گذاشت و بقیه رو فرو کرد تو جیبش و با خوشحالی گفت برم بدهکاریامو بدم. اون مردک صادق گفته دیگه بهت جنس نسیه نمیدم. برم حسابمو باهاش صاف کنم. بعد از اینم دیگه راحت زندگی میکنیم زن.
دیگه دوره بدبختی و نداری تموم شد. بعدم رو کرد به من و با حالت تهدیدآمیزی گفت حواست باشه نفیس. عین بقیه خواهرات نجیب و حرف گوش کن باش. من رو حرف تیمورخان حساب باز کردم. زمینای بالاده رو بخریم، هممون از این بدبختی نجات پیدا میکنیم. دیگه رو زمینای خودمون کار میکنیم. زمینای اون قسمت هم نزدیک چاهه. هفته‌ای 2 بارم سهم آب داره. میدونی چقدر میتونیم توش گندم و عدس بکاریم؟ بعدم بی توجه به حال زار من دستشو به نشونه شکر بالا برد و خدا رو شکر کرد. احساس میکردم تنها ترین و بدبخت ترین دختر روی زمینه. ننه و خواهرها دورم کرده بودن و به طلاهایی که هدیه گرفته بودم نگاه میکردن. فرنگیس با حسرت انگشترمو توی دستش انداخت و گفت اوا، اندازه انگشت منه. واسه دست تو گشاده. آهی از ته دل کشیدم و به سمت باقی کتابایی که توی خونه داشتم رفتم. چون چند تاییشو سر کلاس گذاشته بودم و اومده بودم. اما تا خواستم کتابمو باز کنم، ننه محکم زد رو دستم و با حرص گفت چی کار میکنی؟ فرنگیس، مگه من نگفتم دفتر کتاباشو بریز دور؟ دختر، تو دیگه شوهر داری. زن خان شدی. میفهمی؟ به جای اینکه سر تو این کتابا باشه، بشین پیش خواهرات یکم به حرفاشون گوش بده. ازشون شوهرداری یاد بگیر. بعدم رو کرد به دختر و گفت کاش همیرا نشون کرده نبود. به جای این دختر سر به هوا، اونو به عقد خان در می آوردیم. همیرا زرنگه. عین نفیسه سر به هوا نیست. خستگی رو بهونه کردم و از جام بلند شدم. طلاهامو بی خیال شدم و راهی کوچکترین اتاق خونه شدم که به اندازه دراز کشیدن یه نفر جا داشت و همونجا روی زمین دراز کشیدم و چادرم رو روی خودم انداختم و به مردی فکر کردم که حتی باهاش تا حالا هم کلامم نشده بودم. به مردی که ظاهرا شوهرم بود، اما من هیچ حسی نسبت بهش نداشتم. چند روزی از عقدم گذشته بود و دیگه اجازه نداشتم از خونه برم بیرون. ننه میگفت تو الان امانتی دست ما و باید تا روزی که به شوهر تحویلت میدیم مراقبت باشیم. و اینطور شد که کل روزو تو خونه بودم و از سر بی‌حوصلگی به همیرا تو کارای خونه کمک میکردم. اما هر روز صبح که از خواب بیدار میشدم، ننه ازم در مورد ماهانم سوال میکرد و همش نگران بود که تا روز عروسی این اتفاق نیفته و دستش واسه خانواده تیمورخان رو بشه. مدام میگفت حواست باشه هیچ کسی نفهمه که هنوز این اتفاق واسط نیفتاده، وگرنه بدبخت میشی و پس میفرستنت همینجا و تو عمر داری باید وبال ما باشی. دردمو به کی میگفتم؟ ننم به بچه‌ای که خودش به دنیا آورده بود میگفت وبال. گاهی وقتا تعجب میکردم. برام سوال بود که ننه و آقا که اینقدر فقیر بودن و توان بزرگ کردن بچه‌هاشون رو نداشتن، خب چرا پشت سر هم بچه می آوردن؟ البته که این افکار بعد از صحبت‌های خانم احمدی به ذهنم خطور میکرد. وگرنه قبلش که این چیزا حالیم نبود. یادم یه بار که از ننه پرسیدم، میگفت بچه رو خدا میده، روزیش هم خودش میده. و من خیال میکردم همین که نون بخور و نمیری داریم و سقفی بالای سر، یعنی خدا به همون روزی داده. مراسم عروسیم نزدیک بود و ننه در پی خرید چند تیکه پارچه و لباس واسه من. بلقیس خانم توی اون مدت یه بار دیگه هم به همون سر زده بود و دوباره کلی پول به ننه داده بود. این بار اما ننه نذاش آقا جون چیزی از پولا بفهمه و رفت و باهاش چند تیکه وسیله واسه مطبخ و 2 دست لباس واسه خودش خرید. باقیشو هم گذاشت تا واسه من لباس و پارچه بخره. یادم اون روز صبح با صدای خروس بی محل خونه چشم باز کردم. صدای بلند بلند حرف زدن ننه هم می اومد. سری 4 قدم رو سرم انداختم و بیرون رفتم. دور گرد ده وسط حیاط بساط کرده بود و ننه با ذوق داشت پارچه و لباس و ظرف و ظروف می خرید ازش. با دیدن من با صدای بلند گفت بیدار شدی ننه؟ ای الهی ننه پیشمرگت بشه. بدو حاضر شو که بلقیس خانم فرستاده که قرار مشاطه خبر کنن. امروز از همگی میریم ده اونا واسه مراسم عروسی. با تعجب گفتم اما هنوز 3 روز به عروسی مونده که. عجله داشتن ننه. مادر بزرگ تیمورخان حالش ناخوشه. میگن امروز فرداست که فوت کنه. واسه همین اصرار دارن تا زنده است مراسم تموم بشه. بدو ننه. بدو الهی تصدقت بشن. لبخندی نشست روی لبم. ننه هیچ وقت با محبت با ما دخترها حرف نمیزد. گاهی قربون صدقه پسرا میرفت. اما ما دخترها جز ناسزا چیزی نصیبمون نمیشد. با خودم گفتم ببین نفیسه، شوهر کردی، ارج و قرب پیدا کردی. تازه شوهرت هم پول داره و حتما ارج و قرب تو رو بالا میبره. طولی نکشید که زن جوونی همراه خواهر تیمورخان و چند تا زن دیگه به خونمون اومدن. ننه هم خبر فرستاده بود، دخترها هم اومده بودن و حیاط خونه حسابی شلوغ بود.
زن جوونی که برای اصلاح کردن اومده بود بند اولو که به صورتم زد کل کشید و دستشو به سمت خواهر تیمورخان گرفت و با اشوه گفت دستم سبک ماهنسا. ماهنسا که بزرگترین خواهر تیمورخان بود دست کرد و سکه کف دست زن جوون گذاشت و ازش خواست که کارشو به بهترین شکل ممکن انجام بده. اما هر بندی که روی صورتم انداخته میشد باعث میشد اشک روی صورتم بشینه. دستمو مشت کرده بودم و ناخنامو کف دستم فرو کرده بودم تا صدای نالم بالا نره. تازه اصلاح صورتم و یکی از ابروهام تموم شده بود و ثریا خانم میخواست ابروی دیگه‌مو برداره که صدای مشتایی که محکم به در میخورد به گوشمون رسید. ننه و فرنگیز هراسون به سمت حیاط رفتن. یهو دلم شور افتاده بود. پشت سر ننه و فرنگیز چند تا از اقوام تیمورخانم به سمت حیاط رفتن و کمی بعد صدای گریه و شیون بلند شد. با وحشت از جا بلند شدم و از پنجره بیرون رو نگاه کردم. خواهر تیمورخان روی زمین نشسته بود و گریه میکرد و بقیه سعی میکردن آرومش کنن. ثریا خانم با بهت نگام کرد و گفت غلط نکنم ننه بزرگشون به رحمت خدا رفت. خدا بهت رحم کنه با این پا قدمت. با بغض گفتم به من چه ربطی داره؟ خودشون میدونستن پیرزن بیچاره رفتنیه. ثریا خانم سری تکون داد و گفت ملک خانم ننه بزرگ تیمورخان زن بزرگی بود. از اون زنایی که سواد مکتب داشتن و بعد از فوت زود هنگام شوهرش تا زمانی که پسر بزرگش به سنی برسه که بتونه خانه آبادی باشه خودش کل آبادی رو میگردوند و حکم خانه اونجا رو داشت. با وجود اینکه نزدیک به 90 سالش بود اما هنوزم سالم بود. منتها چند وقت قبل زمین خورد و لگنش شکست و دیگه نتونست سر پا بشه. همین زمین گیر شدنش هم باعث شد 1000 جور درد و مرض یه دفعه بیفته به جونش و سر سال نشده اینطور فوت کنه. تیمورخان و خانواده‌اش آدمای بدی نیستن دختر. تیمورخان خان خوبیه. در حق مردمش منصفه. ولی امان از زنش فیروزه خانم که فقط فتنه به پا میکنه. من شک ندارم فوت ملک خانومو میندازه گردن پا قدم نحس تو. حالا ببین کی گفتم. بیا بشی اون یکی ابرو تو بردارم که بیان تو دیگه نمیذارن دست به صورتت بزنن. اینجوری هم صورتت تا به تا میشه و تا سال ملک خانم نمیذارن دست به صورتت بزنی. با نگرانی گفتم خب حالا چی میشه؟ مراسم عروسی برگزار نمیشه؟ ثریا خانم تون مشغول برداشتن ابروم شد و گفت مراسم که قطعی به هم میخوره. فقط تو برو دعا کن بدون مراسم ببرنت خونه خان. وگرنه 1000 جور حرف پشت در میاد. ثریا خانم با حرفاش حسابی تو دلمو خالی کرده بود. از نگرانی داشت گریم میگرفت. اما یهو حس کردم صدای گریه و شیون قطع شده. انگار همگی همون جور از حیاط را به راه رفته بودن. کار ثریا خانم که تموم شد همزمان در اتاق باز شد و همیرا سراسیمه گفت نفیس حاضر شو باید بریم امارت شوهرت. خوبیت نداره تو نباشی. باید الان بری و خودی نشون بدی بین قوم شوهرت. اما با دیدن صورتم یهو سیلی محکمی به صورتش زد و با وحشت گفت خدا مرگم بده. صورتتم که قرمز شده. یالا پاشو چادر مشکی سرت کن رو تو بگیر کسی صورتتو نبینه. ننه سفارشگر زودتر بریم تا شلوغ نشده. با کمک همیرا سری حاضر شدم و به همراه ثریا خانم سوار درشکه آقا سیفی شدیم و به سمت ده تیمورخان رفتیم. تو راه با نگرانی رو به همیرا گفتم همیرا عروسی سر نمیگیره درسته؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت نمیدونم شاید بدون مراسم ببرنت. با این حرفش با غصه نگاهم رو به جاده‌های خاکی دوختم. دلم میخواست این عقد کلاً به هم بخوره. با خودم میگفتم شاید بگم پا قدمت نحس بوده و منو پس بفرستن خونه آقا جون. از طرفی دلم میخواست عقد به هم بخوره، از طرفی بابت حرف مردم میترسیدم و واکنش آقام. عمارت اربابی خونه بزرگ حیاتداری بود که تا اون روز شبیهش رو هیچ جا ندیده بودم. حیات بزرگ و پر رفت آمدی بود. انگار کل مردم ده تو حیات اون خونه جمع شده بودن. همگی سیاه به تن داشتن و گریه میکردن. ثریا خانم به محض ورود چادر سیاهش رو مرتب کرد و گفت ملک خانم در حق این مردم کم لطف نکرده. انگار کل آبادی جمع شدن اینجا. من برم خونم لباسمو عوض کنم و زود برگردم. و اینطور شد که اون رفت و من همراه همیرا به سمت جمعیت رفتم. رو گرفته بودم تا کسی صورت قرمز شدم و نبینه. صدای شیون و گریه از هر سمتی به گوش می رسید. وارد ساختمون اصلی که شدیم 2 طبقه بود و
کلی اتاق دور تا دورش بود. تو همون طبقه اول یه نشیمن بزرگ بود که انگار اقوام درجه 1 اونجا بودن. گوشه ی نشیمن نشستم و سرمو انداختم پایین. اونقدر صدای گریه می اومد که دیگه سردرد گرفته بودم. تا نزدیکای ظهر اونجا موندیم. اما حواسم بود که فیروزه خانم انگار تو جمعیت دنبال کسی میگشت. شاید دنبال من بود. اما من پشت چند تا زن نشسته بودم و حسابیم رو گرفته بودم تا کسی صورتمو نبینه. اگرم واسه چند ثانیه میخواستم کمی اونو کنار بزنم تا نفسی بکشم، همیرا سری سقلمه‌ای به پهلوم میزد و میگفت رو تو بگیر کسی نبینه. موقع نهار که شد به جایی دور از دید نشستم. سرم گرم غذا خوردم بود که حس کردم پهلوم سوخت و بعد صدای پرهرس ننه به گوشم رسید. ذلیل بمیری. اینجا چه غلطی میکنی؟ تو مگه صاحب عزا نیستی؟ تو الان باید کنار فیروزه خانم بشینی. یالا. زود باش پاشو برو بشین کنار مادر شوهرت. غذامو نصفه گذاشتم و از جام بلند شدم و رفتم و کنار بلقیس خانم نشستم. مسخره بود. اما چشمم دنبال بازی بچه‌ها بود. 2 دختر 6-7 ساله داشتن تو حیاط لیلی بازی می‌کردن و من تموم هوش و حواسم پی اونا بود. بلقیس خانم و فیروزه خانم نشسته بودن و در جواب تسلیت‌ها سر تکون می‌دادن. اما من حتی بلد نبودم عین اونا جواب تسلیت مردمو بدم. دورمون که خلوت شد، فیروزه خانم با حرص گفت: از با قدم عروس جدید مادر جونو از دست دادیم. بلقیس خانم اما اخم می‌کرد: ساکت شو فیروزه. ملک خانم مریض بودن. 6 ماه مریض بودن. فوتش هم هیچ ربطی به این دختر بیچاره نداره. باشه مادر جون. حالا شما طرفشو بگیرید. اما این خط و این نشون. این دختر پا قدمش نحسه. خدا میدونه با اومدنش به این خونه چه بلاهایی به سرمون بیاد. اما هنوز که چیزی نشده. نه خانی رفته، نه خانی اومده. طلاقش بدید تا شهرش دامنگیرمون نشده. بغض کرده سرمو پایین انداختم. بلقیس خانم اما با صدای آرومی گفت: تمامش کن فیروزه. نفیسه عروس این خونه است. عین تو. یادت که نرفته 3 روز بعد از عروسیت پسر جوون من افتاد تو چاه و فوت شد. چطور اون موقع حرفی از شر و نحسی نمیزدی؟ الان که یه پیرزن 90 ساله فوت شده میخوای تقصیرا رو بندازی گردن این دختر؟ نفیسه زن تیموره. بعد سومم میاد تو این عمارت. اینو که گفت فیروزه خانم زیر لب فحشی نثار من کرد. گمون نکنم بلقیس خانم متوجه شد. اما من کامل متوجه شدم و اونم بی خیال مشغول غذا خوردنش شد. منم که انگار اصلا آدم نبودم. نه کسی به نظرم توجه میکرد، نه اصلا اهمیتی میدادن به بود و نبودم. مراسم ختم شلوغی بود. از آبادیای اطراف هر کسی با شنیدن خبر فوت ملک خانم خودشو به عمارت اربابی رسونده بود و صدای گریه و شیون زنا کل عمارت رو گرفته بود. ثریا میگفت این زنا همه میشناختن و برای همه محترم بوده. واسه همینم اینقدر اونجا شلوغ بود. نزدیکای غروب بود که کم کم مردم راهی خونه هاشون شدن و فقط اقوام نزدیک مونده بودن. رفتم سمت ننه تا باهاشون برگردم سمت ده. اما ننه چشمش که به من افتاد نذاش حرفی بزنم. اومد نزدیکم و زیر گوشم گفت: همینجا میمونی تا بعد از 3 ملک خانم. فهمیدی؟ لب ورچیدم و گفتم: ننه اینجا بمونم چیکار؟ همین که گفتم. تو الان صاحب عزایی. عین فیروزه خانم. برو بشین پیش مادر شوهرت. یالا. برو اونجا بشین، ما میریم و فردا صبح زود برمیگردیم. و اینو گفت و بی توجه به حال خراب من با خواهرها و بقیه به سمت ده خودمون رفتن. از اونجا تا ده ما با پای پیاده 1 ساعتی راه بود. اونایی که وضع مالی بهتری داشتن با گاری و اسب میرفتن و بقیه پای پیاده. هنوز چند قدمی ازم دور نشده بودن که صدای بلقیس خانم به گوشم رسید. از دور داشت به سمتمون میومد. با عجله نزدیک شد و رو به ننه گفت: پای پیاده کجا میرید؟ شب اینجا بمونید. ننه با این حرف گل از گلش شکفت. میدونستم دلش میخواد اونجا بمونه. اما جلوی خودشو گرفت و گفت: نه بلقیس خانم جون. بریم بهتره. انشالله صبح زود برمیگردیم. اما نفیسه جان بمونه اینجا کاری بود انجام بده براتون. هرچی نباشه اونم صاحب عزاست. بلقیس خانم اما با غرور گفت: نفیسه عروس این عمارته. کارای این عمارت رو هم نوکر و کلفت‌ها انجام میدن. نفیسه تو برو تو نشیمن کنار فیروزه و بقیه مهمونا بشین، منم خانوادت رو راهی کنم. با اشاره ننه چشمی گفتم و به سمت نشیمن بزرگ خونه رفتم. اما حواسم بود که بلقیس خانم مردی رو صدا زد و ازش خواست گاریچی رو خبر کنه تا خانوادمو به ده برسونن
و من اون لحظه واسه اولین بار بعد از عقدم احساس خوبی به هم دست داد. از اینکه خانواده‌ام صدقه سری این ازدواج به هرج و قربی رسیده بوده. فیروزه خانم بالای مجلس نشسته بود و چند تا زن دیگه که از سر و ظاهرش معلوم بود از زنای بزرگونن اطرافش بودن و دورش کرده بودن. فیروزه خانم با دیدن من یهو رو ترش کرد و گفت: هوا تاریک شده دختر، چرا موندی اینجا؟ لب گزیدم و آهسته گفتم: بلقیس خانم گفتن. بعدم بی حرف کنارش نشستم. فیروزه رو اما میزدی خونش در نمی اومد. انگاری سردرگم بود و نمیتونه سر جاش بند بشه. مدام دستشو مشت میکرد و آشکارا هرس میخورد که بالاخره یکی از زنا اشاره‌ای به من کرد و گفت: عروس جدید فیروزه. فیروزه خانم نگاه بدی به من انداخت. بله، تحفه‌ایه که خودم واسه تیمور خان گرفتم. اون زنم گفت: کار خوبی کردی. اینجوری عزت و احترام خودت هم حفظ میشه. انشالله که دامن خودت هم هر چه زودتر سبز بشه. آهی کشیدم و تو دلم گفتم: کاش یکی دیگر رو برا شوهرت پیدا کرده بودی. آخه من به قول داداش سجادم نیم وجبی کجا و تیمور خان کجا؟ اون شب تا دیر وقت کنار فیروزه خانم نشستم، اما اونقدر خوابم میومد و گیج و منگ بودم که به زور خودم رو کنترل کرده بودم. همیشه 2 ساعتی بعد از غروب آفتاب میخوابیدیم، اما اون شب ساعت از نیمه شب گذشته بود و تو عمارت اربابی هنوز رفت و آمد بود. داشتن تدارک نهار فردا رو میدیدن و صدای تیمور خان به گوشم میرسید که مدام به نوکر و کلفت‌ها دستور میداد تا کارا رو درست انجام بدن. تو خواب و بیداری بودم که صدای بلقیس خانم باعث شد هوشیار بشم. کمی خودم رو جمع و جور کردم. اومد نزدیکم و آهسته گفت: برو حیاط پشتی، یکی کارت داره. با تعجب نگاش کردم. اشاره کرد سوال نکنم و بلند شم. بی حرف از جا پا شدم و زیر نگاه سنگین فیروزه خانم به سمت حیاط پشتی رفتم. هوا تاریک بود و صدای زوزه گرگا که از دور دست‌ها به گوش می‌رسید لرز به جونم مینداخت. پا تند کردم و به سمت حیاط پشتی رفتم. سرچرخوندم و تو نور فانوسی که جلوی در آویزون بود تیمور خانو دیدم و لرزی که به جونم افتاده بود چندین برابر شد، چون ازش میترسیدم. حس می‌کردم با اون اخمای در هم و شکم بالا اومدش مرد بد اخلاقی باشه. همیشه هم از آقا مینا شنیده بودم که ارباب جماعت بیرحمه. به سختی آب دهنم و قورت دادم و زیر لب سلام می‌کردم و می‌خواستم بهش تسلیت بگم، اما کلمات رو گم کرده بودم. همینطور که سرگردون بودم قدمی برداشت و به هم نزدیک شد. نزدیکتر که شد ترسم من بیشتر شد که یهو دست انداخت زیر چونم و سرم رو بالا گرفت. توی اون تاریک و روشنی چشمم به چشمای زاغ و روشنش افتاد و ترسم چندین برابر شد. چشمای روشنش زیر اون ابروی پرپشت و تیره واقعا وحشتناک بود. یاد حرف خواهرم افتادم، یاد سفارشاش که یهو تیمور خان چشماشو ریز کرد و زمزمه کرد: از من میترسی؟ سرمو به طرف این تکون دادم و گفتم: نه آقا. خوب براندازم کرد و ادامه داد: سنت کمه، خیلی هم ریزه میزی، برخلاف فیروزه. بی حرف سرمو پایین انداختم که دوباره مجبورم کرد سرمو بالا بگیرم. اگه زن خوبی باشی سر تا پاتو طلا میگیرم. خانوادت رو هم از بدبختی و فلاکت نجات میدم. لبتر کنی هر چی بخوای برات فراهم میکنم، اما یه شرط داره. شرطش هم اینه که باید سر سال یه بچه بذاری بغلم. دختر و پسرش هم مهم نیست. بچه اولو بذار بغلم تا همه بفهمن تیمور خان مرده. بعدش هم باید برام پسر بیاری. فهمیدی؟ سری تکون دادم و چشمی گفتم. ننه گفته بود هر کس هر چیزی ازت خواست فقط بگو چشم. حواستو میدی به زندگی خودت. با فیروزه هم بحث نمی کنی. احترام مادرم رو هم حتما نگه میداری. با کلفت و نوکرم دمخور نمیشی و هر حرفی شنیدی و هر چیزی دیدی همینجا چالش میکنی. دوست ندارم حرف امارتم بین رعیت زده بشه. حق نداری از این امارت بری بیرون. ننت و خانواده‌تم هر وقت خواستن میتونن بیان اینجا دیدنت. اما تو از امارت پاتو بیرون نمیذاری. هنوز سنی نداری. اینجا هم اونقدر بزرگ هست که حوصله‌ات سر نره. هر کاری خواستی بکنیم از مادرم اجازه میگیری. مادرم نبود از بیگم خانم اجازه میگیری. دایه من بوده و برام عین مادره. شیرفهم شد. دوباره چشم گفتم. انگار چشم گفتنم به مزاقش خوش اومده بود که لبخندی زد و گفت: منو ببین. من طاقت ندارم. بعد از 7 ننه بزرگم بدون ساز و دهل میای و میشی عروس این امارت. بعد از اونم 1 هفته پیش تو هم. اما بعد از اون 1 هفته باید عدالت رو رعایت کنم. 1 شب تو 1 شب فیروزه. دوباره چشم گفتم که چشماشو ریز کرد و گفت: به چیزی احتیاج نداری؟
کم و کسری نداری؟ پول لازم نداری؟ به سختی آب دهنم و قورت دادم و با صدایی که به زور خودم میشنیدم گفتم نه آقا، خدا سایه مادرتونو از سرمون کم نکنه. همه چیز هست. دروغ چرا؟ خودم هم از جواب خودم تعجب کردم. تیمور خان دستی به سیبیل پرپشتش کشید و گفت خیلی خوب، میتونی بری. امشب همینجا بخواب، اما فردا برگرد خونت، چون خوش ندارم نو عروسم از روز اول غم و غصه این خونه رو ببینه. زیر لب چشمی گفتم و تا اجازه داد به سرعت از اونجا بیرون زدم و به سمت ساختمون عمارت و بعدش به سمت نشیمن رفتم. اما نشیمن خالی بود. بلقیس خانم که انگار حواسش بود که من کی میام، اومد نزدیکم و راهنماییم کرد تا برم تو اون یکی اتاق که چند تا از زنای فامیل توشک انداخته بودن و میخواستن بخوابن، منم همونجا بخوابم. یادمه هنوز سرم به بالش نرسیده غرق خواب شدم و زمانی چشم باز کردم که صدای حرف زدن زنا میومد. همه از خواب بیدار شده بودن و داشتن حاضر میشدن واسه مراسم خاکسپاری. بلقیس خانم اما دیشب قبل از خواب تاکید کرده بود که اجازه ندارم تا قبرستون برم. میگفت نو عروسی و شگون نداره اول زندگیت پات به قبرستون باز بشه. برای همین همه بعد از خوردن صبحونه مفصل راهی شدن و من موندم و عمارت اربابی و تعدادی از نوکرای عمارت. وقتی دیدم کسی حواسش به من نیست، از اتاق بیرون زدم و سرکی به اطراف کشیدم. حیاط عمارت حالا که خالی شده بود خیلی بزرگتر از روز قبل نظر می اومد. چند تا مرد و زن تو حیاط پشتی مشغول بار گذاشتن نهار بودن. هر زنی هم از کنارم رد می شد با دقت سر تا پامو نگاه می کرد. انگار باورشون نمی شد که من با این قد و هیکلم هوای فیروزه خانوم باشم. چند ساعتی گذشته بود و بوی خوش قیمه کل عمارت رو گرفته بود که کم کم سر و کله کسایی که برای خاکسپاری رفته بودن پیدا شد. صدای گریه ضعیف دخترای ملک خانوم می اومد و دلداریای بلقیس خانوم. بلقیس خانوم تا چشمش به من افتاد سریع اشاره کرد برم سمتش. نزدیکش که شدم از شال دور کمرش مقداری پول در آورد و سریع گذاشت کف دستم و گفت سپردم سجاد برات گاری آماده کنه، ببرن ده تا هفتم این خدا بیامرزم این اطراف پیدات نشه. این پولم پیشت باشه، کم و کسری داشتی برطرف کنی. بعد از هفته اون خدا بیامرزم بدون ساز و نغاره باید پا بذاری به این خونه. حالا هم زودتر برو و به خانوادت بگو واسه نهار بیان اینجا. خوشحال از این که قرار بود از اون عمارت برم از جا بلند شدم و چشم بلندی گفتم و به سمت مردی که بلقیس خانم اشاره کرده بود رفتم. مرد مسنی بود که سرش گرم اسبش بود. منو که دید نگاه دقیقی به هم انداخت و زیر لب گفت سوار شو عروس خان، تا قبل از ظهر ببرم تو برگردم. تو کل راه داشتم به این فکر می‌کردم که تا این اتفاقات به کجا میرسه. توی رویاها من زن محبوب خان شده بودم و براش به سر آورده بودم و هرج و قربی پیدا کرده بودم. خانم سر تا پامو طلا گرفته بود. دیگه انگار اون بچه خنگی که ننه همیشه از نادونیش گله داشت نبودم. من زن خان بودم و کل خانوادم رو قرار بود از فقر و بدبختی نجات بدم و خوب که فکر می‌کردم دیگه از تیمور خان بدم نمیومد. یادم همیشه ننه بزرگم میگفت خطبه عقد که خونده بشه مهر زن و مرد به دل هم میفته. حالا مهم نبود که اون زن یه دختر بچه 12 ساله و اون مرد یه مرد بالغ 40 و چند ساله باشه. تازه رسیده بودم خونه و ننه و بقیه رو با آقا سجاد راهی کرده بودم برن و حالا که رفته بودن میخواستم در حیاط رو ببندم که صدای خانم معلممون به گوشم رسید که با عجله داشت به سمتم میومد. نزدیکم که شد بازومو گرفت و گفت کجایی تو دختر؟ چند بار اومدم در خونتون دنبالت اما ننت نذاشت ببینمت. عقدت کردن؟ آره. تو رو خدا ابروهاشو ببین. آخه تو یه وجب بچه رو چه به شوهر و شوهر داری؟ شنیدم هوای زن خانه ده بالا شدی. چطور راضی شدی بله بگی نفیسه؟ من اومدم تو کمکت کنم. خوب میدونم که دوست نداری زن مردی بشی که جای آقاته. نمیدونم چرا واسه یه لحظه به فکر عمارت بزرگ اربابی افتادم. به فکر غذای خوشمزه‌شون و لباسا و طلاهای فیروزه خانم و احترامی که به خاطر زن خان بودن به هم میذاشتن و در آخر به فکر پولی که پر شال دور کمرم گذاشته بودم. با خودم گفتم تو که تهش باید شوهر کنی نفیسه. پس چه بهتر که شوهرت پولدار باشه. لااقل عین بقیه خواهرات قصه 2 قرون پولو نمیخوری و سفرت همیشه پر و پیمونه. 4 صباح دیگه هم که یه بچه واسه خانه آوردی احترامتون عمارت بیشتر میشه. و همزمان نگاهم به خونه کاهلی و قدیمیمون افتاد.
قسمتی از دیوارش فرو ریخته بود و سقف مطبخ داشت پایین میریخت. اما آقام پولی نداشت تا تعمیرش کنه. وضع خواهر و برادرمان بهتر از ما نبود. ما تو بهترین حالت ممکن 10 روز یه بار پلو می‌خوردیم. گوشت که اصلا سال به سال به چشم نمی‌دیدیم. فقط گاهی وقتا که مریضی به جون مرغ و خروسا میافتاد، ننه دست و دلش باز میشد و اونا رو قبل از مردنشون ذبح می‌کرد و به خورد خودمون میداد. به قول ننه، اصلا رعیت جماعت هر چی میدوید بیفایده بود. انگار ناف ما رو با نداری و بدبختی و بیپولی بریده بودن و حالا که موقعیتی جور شده بود تا من خانواده‌مو از این فلاکت نجات بدم، دیگه نمیخواستم همه چیزو خراب کنم. هرچند که اگه میخواستمم اصلا قدرتشو نداشتم. خانم احمدی هم همینطور. یه چیزی واسه خودش میگفت. وگرنه اون چه کاره بود که بخواد منو از اون ازدواج نجات بده. افکارمو پس زدم و با تردید گفتم اما من زنه شدم خانم معلم. خانم معلم کلافه گفت میرم باهاشون حرف میزنم. اجازه نمیدم با این سن کمت عروس اون مرد بشی. قدمی به عقب برداشتم و این بار با قاطعیت گفتم من شوهر دارم خانم معلم. شوهرم هم مرد خوبیه. دیگه هم نمیخوام درس بخونم. و دویدم تو خونه و در حیاطو بستم. خانم معلم اما چند باری اسممو صدا زد و وقتی دید جوابشو نمیدم مشخص شد ناامید شده و رفته. بچه بودم. فکر میکردم پول حلال تمام مشکلاته. فکر میکردم حالا که شوهر پولداری دارم خودم و خانواده‌ام خوشبخت 2 عالم میشیم. نگران فیروزه خانومم نبودم چون حمایت بلقیس خانومو داشتم. با پولی که بلقیس خانوم بهم داده بود از عمو شعبون چند تای آب نبات خریدم و یه گوشه قایم کردم تا هر وقت دلم خواست بخورم. اولین باری بود که کسی بهم پول داده بود. ما حتی واسه خرید مواد غذایی هم هیچ وقت پولی نداشتیم. تهش این بود که آقا جون از عدس و گندم زمینای خودش به عمو شعبون میداد و در قبالش یه سری وسیله و مواد غذایی ازش میگرفت. تا روز 7 ملک خانوم، ننه و خواهرا مدام در حال رفت و آمد بودن و منم تو رویا سیر میکردم. فرنگیس میگفت یه اتاق واسه حاضر کردن به بزرگی کل خونه آقا جون. همیرا هم حسرت فرش دست بافت و پشتیای ترکمن اتاقو میخورد و ننه با حسرت به طلاها و لباسایی که از طرف تیمور خان فرستاده شده بود نگاه میکرد و مدام از خوشبختی که بهم رو کرده بود حرف میزد. منم سنی نداشتم. با تعریف اونا سر ذوق می اومدم و خدا رو شکر می کردم بابت مردی که خدا سر راه همینطور قرار داده بود. بالاخره 7 تموم شد و واسه بردنم اومده بودن. همونطور که گفته بودن بدون ساز و دهر سوار اسبم کردن و در حالی که از ذوق نشستن روی اسب نیشم تا بناگوش باز شده بود از خانواده‌ام خداحافظی کردم و راهی زندگی جدیدم شدم. من نفیسه‌ای که تازه پا به 12 سالگی گذاشته بود و هیچی از سختی‌های زندگی و روزگار نمیدونست، داشتم به سمت زندگی جدیدی میرفتم، به دور از خانواده‌ام و به دور از دادگاهم. عمارت اربابی هنوز بوی غم و مرگ میداد. پارچه‌های سیاه جلوی در غصه رو مهمون قلبم کرد. تو خیالم مراسم عروسی مجللی داشتم، اما در اصل این بیوه زنی داشتم به خونه شوهرم میرفتم و با حرفای ننه دلخوش کرده بودم به طلا و جواهری که از سر و گردنم آویزون بود و لبخندا و حمایت‌های بی‌دریغ بلقیس خانوم که تو اون مدت حسابی منو مجذوب خودش کرده بود. با راهنمای بلقیس خانوم و زن جوونی که از بعد به ورودم اطرافم میچرخید وارد اتاق بزرگی شدم. اون روزا اون اتاق برام خیلی بزرگ بود. آخه من به اتاقای کوچیک 5-6 متری خونه پدری عادت کرده بودم و اون اتاق حدوداً 20 متری برام عین یه قصر بزرگ بود. پرده‌های مخمل زرشکی و فرش قرمز لاکی ابریشم و پشتیای ترکمنی که دور تا دور اتاق بود بعد جوری به مزاقم خوش نشسته بود. وارد اتاق که شدم بلقیس خانوم اشاره‌ای به آدمایی که با هم وارد اتاق شده بودن کرد و رو به زن جوون گفت عطیه، همه چیزو برای عروسم بگو. هر چیزی هم لازم داشت در اختیارش بذار. بعدم با صدای بلندتری رو به اهالی عمارت گفت نفیسه از این به بعد عروس این عمارته. پس احترامش واجبه و همونطور که به فیروزه خانم احترام میذارید باید به نفیسه هم احترام بذارید. حرف نفیسه حکم منه. با این حرفاش پش زنا بلند شد. بین اون جمعیت هم دختر جوونی بود که با کینه‌ای عجیب نگاه میکرد. از نگاهش هراس داشتم. نمیدونستم کیه. اما از نگاهش آشوب بدی به دلم افتاد و هراسون شدم که بلقیس خانم گفت خب دیگه برید بیرون. کبرا واسه عروسم صبونه بیار.
و اینطور شد که همه جز عطیه از اتاق بیرون رفتن. با رفتنشون عطیه که تقریباً زنی 20 ساله بود با شوق به سمتم اومد و گفت من عطیه‌ام. ننم اینجا آشپزی میکنه و آقام چوپون گله خانه. 4 سالی هست شوهر کردم و 2 پسرم دارم. وقتی بلقیس خانم گفتن عروس جدید داره وارد عمارت میشه، ازشون خواستم منو بیارن تا ندیمه شما باشم و به کاراتون برسم. با تعجب نگاش کردم. ندیمه من؟ عطیه که تعجبم دید گفت فیروزه خانم 2 ندیمه داره. همه کاراشو ندیمه ها انجام میدن. تو هم نباید چیزی از اون کم داشته باشی. تازه بچه دار که بشی جایگاهت از اونم بالاتر میره. و صداشو پایین تر آورد و ادامه داد حواست به خودت باشه. از دست ندیمه های فیروزه خانم هیچی نگیر. طرفشونم نرو. دهن به دهنشونم نذار و هرچی گفتن تو سکوت کن. باشه ای گفتم و روی فرش قشنگی که دلم داشت آب میشد تا دست بهش بزنم نشستم و با ذوق دستی به پشتیا کشیدم و نگاهی به اون پرده های مخمل زرشکی انداختم و گفتم اینجا اتاق منه. عطیه که انگار از سرخوشی من تعجب کرده بود گفت آره. بلقیس خانم که گفت. همون موقع تقی در خورد و زنی با سینی بزرگ وارد اتاق شد. چشمم برق زد و آب دهنم را افتاد. آخه صبح که داشتم از خونه پدرم می اومدم یه صبحونه درست درمون نخورده بودم و حالا با دیدن اون سینی بزرگی که مادر عطیه جلوم گذاشته بود داشتم از ذوق از حال می رفتم. شیر و پنیر و سرشیر تازه و کره، تخم مرغ و نون محلی و کلوچه. بی توجه به عطیه تکه‌ای بزرگ از نون گندم و زدم توی سرشیر تازه و با لذت خوردم. نه نگاه متعجب کبرا خانم واسم مهم بود، نه خنده‌ای از سر تعجب عطیه. تو کل عمرم هیچ وقت همچین چیزایی نخورده بودم. ما اونقدر دارا نبودیم که گاو و گوسفند داشته باشیم و حتی اونقدر هم دارا نبودیم که حداقل از در و همسایه بتونیم شیر و پنیر بخریم. صبحونه ما اکثر اوقات نون خالی بود و چای و گاهی وقتا هم ننه سخاوت به خرج میداد و کمی شکر روی نونمون میپاشید و اونو به همون میداد و اون شکر قاطی شده با اون نون واسه ما حکم غذای بهشتی رو داشت. و حالا اون سینی پر و پیمون واسه منی که تو کل عمرم همچین چیزایی ندیده بودم کم از مائده بهشتی نبود. اون روز اونقدر صبحونه خوردم که حس می‌کردم نفسم بالا نمیاد. کبرا خانم جلو اومد و سینی رو که تقریبا خالی شده بود از جلوم برداشت و با یه خنده مهربون گفت ماشاءالله به عروس تازه. خونه ی آقا نون گیرت نیومده دختر. لب گزیدم و تازه از کاری که کرده بودم خجالت کشیدم. عطیه که متوجه خجالت کشیدنم شد اشاره‌ای به مادرش کرد. ننه تو برو، من این دختر رو تا گرمابه ببرم و بیام. خیلی خوب، ولی یکم صبر کن سر دلش سبک بشه. با شکم پر نبرش. عطیه باشه‌ای گفت و در رو پشت سر مادرش بست و به سمت من اومد. کنارم نشست و آروم گفت دورت کی شروع میشه؟ با تعجب گفتم دوره چی؟ ای بابا، دوره ماهانت دیگه. انگار تموم حرفا و سفارش‌ها رو فراموش کرده بودم که با سادگی تموم گفتم اما من دوره نمیشم. و هنوز این حرف از دهنم خارج نشده عطیه چشماش گرد شد و با حیرت گفت ماهانه نمیشی؟ بلقیس خانم میدونه؟ لب گزیدم و اشکام تا پشت پلکم اومد. ننه گفته بود اگه کسی این موضوع رو بفهمه منو پس میفرستن و من دلم نمیخواست برگردم. لذت داشتن یه اتاق بزرگ و طعم خوش غذایی که خورده بودم باعث میشد هوس برگشت به خونه فقیرانه پدری به سرم نزنه. عطیه دست باچه گفت اینو به هیچ کس نگو نفیسه. فهمیدی؟ هیچ کسی نباید بفهمه تو ماهانه نمیشی. منم میرم از قابل واسط دارو میگیرم تا زودتر ماهانه شی. حالا هم پاشو بخشتو جمع کن که باید بریم همون. گفتم من که لباسی ندارم که بخوام بخشه بپیچم. عطیه به صندوقچه یه گوشه ی اتاق اشاره کرد و گفت صندوقت اونجاست. بیا ببین بلقیس خانم چه چیزایی واسط گرفته. چند دست لباسم ننه دیروز فرستاده. در صندوقو باز کردم و با دقت به وسایل داخلش نگاه کردم. لباسایی که ننه فرستاده بود همه از پارچه‌های ارزون قیمت بود و لباسایی که بلقیس خانم برام تهیه کرده بود شبیه لباسای فیروزه خانم بود. پرزرق و برق و رنگارنگ. با کمک عطیه بخشه رو بستم و از اتاق بیرون زدیم. حیاط عمارت دوباره شلوغ شده بود. چند مرد روی زمین خاکی نشسته بودن و تیمور خان روی صندلی چوبی جلوشون نشسته بود و به حرفاشون گوش میکرد. که صدای مردی که از بقیه جوان‌تر بود به گوشم رسید که میگفت
خان، به خدا قسم من تقصیری ندارم. حسن علی داره دروغ میگه. من خودم زن دارم خان. خاطر زنمم خیلی میخوام. خان با صدای بلندی گفت خاطر زن تو میخوای و افتادی دنبال ناموس مردم؟ دلم میخواست وایسم و ببینم ماجرا از چه قراره. اما عطیه فشاری به بازوم آورد و مجبورم کرد چشم بردارم از اون جمعیت و پشت سرش راهی گرمابه بشم. هموم اون روز اما یکی از عجیبترین تجربه های زندگیم بود. تو خونه پدرم اغلب اوقات ننه با یه سطل آب سرمونو میشست و ماه به ماه ما رو به گرمابه نمی برد. گاهی اگه عیدی چیزی میشد گذر ما به گرمابه میافتاد و تو شلوغی گوشه‌ای تونتون خودمونو میشستیم و خیلی زود راهی خونه میشدیم. اما اون روز بلقیس خانم خبر فرستاده بود تا همومو واسه من خالی کنه و به جز من و عطیه و زنی که مسئول اونجا بود کسی دیگه ای تو هموم نبود. لباسمو که در آوردم سن با دقت نگاهی به سر تا پام انداخت و پوزخندی زد و گفت این که هنوز بچه‌ست. هنوز به بلوغم نرسیده. چه لقمه‌ای واسه خان گرفتید؟ اونم تیمور خان که وصفش به گوش همه ما رسیده. عطیه یهو اخم کرد و گفت کارتو بکن صنوبر. بلقیس خانم تاکید کرده عروسیشو تر و تمیز و مرتب کنی. اینا رو گفت و منو سپرد به صنوبر و خودش رفت گوشه‌ای تا حمام کنه. با اشاره اون زن که حالا فهمیده بودم اسمش صنوبر خانومه گوشه هموم نشستم و اونم مشغول کیسه کشیدنم شد. حین کارم مدام غر میزد و از بچه بودن منو به بلوغ نرسیدنم و نامردی خان و خانواده‌اش میگفت. منم سکوت کرده بودم و هیچی نمیگفتم. کارش که تموم شد با تلخی رو کرد به عطیه. بیا عروس خان رو ببر خودشو آب بکشه. با راهنمایی عطیه تون بدنم آب کشیدم و لباسمو پوشیدم و چند تا 4 قدم روی سرم انداختم تا از سرمای هوا محفوظ بمونم و با عجله از اونجا بیرون زدیم. عطیه مدامم رو نگاه میکرد و ریز ریز میخندید. وقتی علت خندش رو جویا شدم خیلی رو گفت چند وقت مگه نرفتی همون؟ چقدر تمیز شدی؟ پوست صورتت چقدر سفید و روشن شده؟ با خجالت سرمو پایین انداختم و گفتم 3 روز قبل از این که بیام اینجا ننم ته حیا سرمو شسته. عطیه که دید خجالت کشیدم دستمو گرفت و گفت روزای سختی تموم شده نفیسه. بخت بهت رو کرده. من قول میدم هوای تو رو داشته باشم و هر چی لازم داشته باشی یادت بدم. تو هم قول بده هوای منو داشته باشی. با 2 تا بچه تو این زمستونی دستمون خیلی تنگه. عطیه اینا رو گفت و راهی عمارت شدیم. اون روز زمان اما به سرعت باد میگذشت. بعد از همون 1 ساعتی خوابیدم و بعدش هم کبرا خانم نهارم آورد تو اتاقم. عطیه میگفت بهتره فعلا تو جمع اهالی دیده نشم. آخر رسم بود نوعروس 3 روز از حجله بیرون نیاد. نهار مفصلی که جلوم بود و حتی تو خوابم ندیده بودم. کباب بره و چلو و روغن حیوانی که بوش هوش از سر آدم میبرد. این بار کمی خوددارتر بودم اما دیگه فهمیده بودم تو اون عمارت خبری از نون خشک و چای خالی و آب و پیاز نیست و قراره تا آخر عمر غذاهای عیونی بخورم. بعد از نهار عطیه به دستور بلقیس خانم کف دست و پامو حنا گذاشت و چند تا تار ابرویی که تو این چند روز دوباره زیر ابروهام در اومده بود و تمیز کرد و موهامو مرتب شونه کرد و برام بافت. احساس می‌کردم تو قصه هم. عطیه برام سرخاب سفیداب میزد و من از ذوق چهره جدیدی که تو آینه میدیدم لبخند از روی لبم دور نمیشد. اوضاع کیسه کشی امروز دستام سفید شده بود و ترکای ریز و درشتش کمتر به چشم می اومد. عطیه چشمای درشتم و سرمه کشید و گونه های سفیدم و با سرخاب کمی قرمز کرد و در آخرم 4 قد توری کرم رنگی روی سرم انداخت و با شوق به صورتم خیره شد و گفت ماشاءالله شدی قرص قمر. ایشالله بخت و عاقبتتم به قشنگی صورتت باشه. میگم نفیسه امشب خان میاد پیش تو. از اینکه ماهانه نمیشی حرف نزنی یا باشه. من برات دارو میگیرم از فردا بخوری انشالله سر سال وارث عمارت اربابی رو به دنیا آوردی. اینا رو گفت و از اتاق بیرون زد. منم با ذوق خیره شدم به صورتم تو آینه. به موهای بلند بافته شده و چشمایی که داشت برق میزد و اون حس تمیزی که روی پوست بدنم احساس میکردم. بوی خوش گلابم کل اتاقو برداشته بود و من تو حال هوای خودم بودم و داشتم به این فکر میکردم که اگه به جای تیمور خان یه مرد جوون و خوش قیافه شوهرم بود دیگه هیچی از خدا نمیخواستم که ضربه‌ای به در خورد و باعث شد از رویا و خیال بیرون بیام. بلقیس خانم بود. با همون لبخند مهربون همیشگیش وارد اتاقم شد.
بلافاصله از سر جام بلند شدم و سلام دادم. با دیدن من لبخندش عمیق‌تر شد و گفت ماشاءالله بهت، چقدر قشنگ شدی. و بعد به هم نزدیک شد. اشاره کرد بشینم و خودش هم جلوم نشست. دستمو گرفت و گفت از امروز من جای مادرتم دختر جون. هر مشکلی داشتی جز من به هیچ کس نگو. هر چیزی هم خواستی فقط از من بخواه. فهمیدی؟ چشمی گفتم و ازش تشکر کردم که پارچه سفیدی کف دستم گذاشت و صداشو کمی پایین آورد و زمزمه کرد دوست دارم رو سفیدم کنی. اینو فردا میام ازت میگیرم. همیرا و فرنگیز در مورد اون پارچه سفید به هم گفته بودن. اما با حرف بلقیس خانوم انگار تازه از خواب بیدار شده بودم و یادم اومده بود که خواهرام از شب عروسی و بعد از اون چیا به هم گفته بودن. برای لحظه‌ای ترس کل وجودم رو گرفت. یاد تیمور خان و هیبتش افتادم و ضربان قلبم بالا رفت. احساس می‌کردم صورتم سرخ شده. بلقیس خانم اما با خوشحالی بوسه‌ای به گونم زد و گفت الان تیمور میاد تو اتاقت. سپردم 2 ساعت دیگه براتون شام بیارن تا یکم قوت بگیری. اصلاً نگران نباش. به تیمورم سپردم هوای عروس جوونشو داشته باشه و مراعات تو بکنه. تو هم قول بده به حرف شوهرت گوش بدی و سربلندم کنی. آهسته و با ترس چشمی گفتم. بلقیس خانوم کمی دیگه موند و وقتی خیالش راحت شد که نوعروس 12 سالش جز چشم گفتن حرف دیگه‌ای واسه گفتن نداره از اتاق بیرون رفت. قلب من اما عین گنجش توی سینم میزد و کف دستام خیس عرق شده بود. دیگه اهمیتی هم به اون زرق و برق نمیدادم. دیگه واسه مهم نبود چند تا علنگو دستمه و سینه ریز طلام تا روی نافم اومده. فقط و فقط ترس تو وجودم بود. در اتاق باز شد و تو تاریک و روشنی شب قامت تیمور خانو دیدم. حس می کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. بدنم یخ کرده بود. با یادآوری حرفای فرنگیس و سفارشای بلقیس خانوم ترس کل وجودم رو گرفته بود. در اتاق که بسته شد تیمور خان با دقت نگام کرد. تو نور فانوسی که تو اتاق بود نمیدونم چی تو صورتم دید که هول کرده کمی جلو اومد و گفت خوبی دختر جون؟ چرا میلرزی؟ دستمو مشت کردم و به سختی گفتم خوبم آقا. نزدیکم شد و مجبورم کرد بشینم و خودشم لیوان آبی برام ریخت و به دستم داد. لیوان آب از دستش گرفتم و چشمم به لحاف سفید گوشه ی اتاق افتاد و با دستایی لرزون آب و یه نفس سر کشیدم که گفت بهتری؟ چیزی شده؟ روم نمیشد نگاش کنم. ننه گفته بود این مرد خانه و باید جلوش معقول رفتار کنم و من شب اول گند زده بودم. تیمور خان که سکوتم رو دید کمی به هم نزدیک شد و با تردید گفت از من میترسی دختر جون؟ لب کشیدم و زمزمه کردم نه. چشماشو ریز کرد و گفت چند سالت بود؟ 12 سال. اما بچه تر به نظر میای. بعدم پتو رو از روی لحاف برداشت و انداخت روم و با محبتی که اصلا بهش نمی اومد گفت یخ کردی، یکم استراحت کن. نباید تو این هوای سرد میرفتی همون. با تعجب نگاش کردم و دستمالی که مادرش داده بود و جلو بردم. از خجالت داشتم آب می شدم. اما خوب می دونستم عاقبت سفید تحویل دادن اون دستمال چیه. چون بلقیس کامل واسم توضیح داده بود و می دونستم سفید بودن اون دستمال حکم مرگ منه. چشمش به دستمال خورد و اونو از دستم گرفت و گفت مادرم بهت داده؟ سری تکون دادم. دستمالو گذاشت تو جیبش و با اطمینان گفت استراحت کن. این دستمالم با من. ناخودآگاه لبخندی روی لبم نشست و پتو رو محکم‌تر پیچیدم دور خودم. تیمور خان با چهره‌ای که انگار با چهره چند دقیقه قبلش زمین تا آسمون تفاوت داشت دستی به بازوم کشید و با صدای آرومی گفت تو هنوز خیلی بچه‌ای. به حرفش توجهی نکردم و چشمامو بستم و طولی نکشید که چشمام گرم خواب شد و به خواب عمیقی فرو رفتم. اما یهو احساس کردم کسی داره تکونم میده. عرق کرده بودم و بینیم کیپ شده بود. به سختی چشم باز کردم و تیمور خانو جلوم دیدم. با دیدنش یهو وحشت کردم و سری خودم رو جمع جور کردم و پتو رو از روی خودم کنار زدم. تیمور خان دستی به پیشونیم کشید و با نگرانی گفت تب داری دختر؟ به ننه گفتم تو این سرما وقت گرما به رفتن نیست. بیا دراز بکش تا ننه رو صدا بزنم. تن بیجونم و به هر سختی بود کشوندم روی لحاف. اونم مجبورم کرد دراز بکشم. حالم زیاد بد نبود. فقط کمی داغ بودم و راه نفسم بسته شده بود. البته همیشه همین بودم. هر وقت سرما می‌خوردم تب می‌کردم و
ننه اونقدر غر میزد به جونم که ترجیح میدادم با همون حال خرابم به کارای خونه برسم. اما حالا مردی عین تیمور خان با نگرانی بالای سرم ایستاده بود و مدام تبمو چک میکرد و این احساس خیلی خوبی به هم میداد. حس این که واسه یکی مهمم، یکی دوستم داره و به هر حال خوب و بدم واسش اهمیت داره. و با خودم میگفتم به درک این مرد یه مرد بالغ 40 و اندی ساله است که از قضا شوهرمه. انگار آدم نازکش که پیدا میکرد دردش بیشتر میشد. عین من که از وقتی فهمیدم تیمور خان نگرانمه، حس کردم ضعف و درد بدنم بیشتر شده و حرارت تنم بالا رفته. خوشم اومده بود از توجهش. آخه من تا اون سن محبتی از خانوادم ندیده بودم. یادمه حتی خانم معلمم بیشتر از ننه و خواهرام بهم محبت کرده بود. در اتاق باز شد و بلقیس خانم سراسیمه وارد شد. از ترس اینکه بفهمه من مشکل خاصی ندارم، سری چشمامو بستم و خودمو به خواب زدم. صدای تیمور خانه اما میشنیدم که با نگرانی میگفت: سر سیاه زمستون این بچه رو بردید گرمابه، نگفتید باد میزنه به سرش سرما میخوره؟ الانم تب داره. باید بفرستم پی حکیم. حرفش تموم نشده دست سردی روی پیشونیم نشست و کمی بعد صدای بلقیس خانم اومد که میگفت: حالش چطور بود؟ بیجون بود. لرز کرده بود. منم پتو رو انداختم روش بخوابه. 1 ساعتی که گذشت دست زدم بهش، دیدم داغه. یعنی کاری نکردی تیمور؟ تیمور خان بعد از مکث کوتاهی گفتم حالش بده ننه. دلم نیومد با این حال و روز اذیتش کنم. و بعد صداش آرومتر کرد و ادامه داد: ننه، نباید یه دختر بچه سالا واسم میگرفتی. هرچند مهرش به دلم افتاده، اما حیف این دختره که با مردی هم سن من ازدواج کنه. وا، مگه تو چند سالته؟ تازه اول جوونیته. این دخترم زن تو نمیشد، باید زن یه آدم فقیر بدبخت میشد. تبش هم زیاد بالا نیست. عطیه رو میفرستم پاشویش کنه. لازم شد فردا حکیم خبر میکنی. تیمور خان سری گفت: لازم نکرده عطیه رو خبر کنی. خودم حواسم بهش هست. بگو تشت و دستمال بیارن، خودم پاشویش میکنم. بلقیس خانمم با سرخوشی گفت: انگار همچینم بدت نیومده تیمور. از کی تا حالا خودت این کارا رو میکنی؟ چی میگی ننه؟ نمیبینی عین بید داره میلرزه؟ مگه من دلم از سنگه؟ بلقیس خانم کمی تیکه بار پسرش کرد و لحظه آخر با جدیت گفت: تیمور، امشب اگر نشد فردا ازت انتظار دارم اون دستمالو تحویلم بدی. آخه دستمالو باید بفرستم واسه ننش. از طرف دیگه فیروزه مدام سراغ میگیره. بفهمه نتونستی کاری کنی دوباره دردسر درست میکنه. تیمور خانم این بار با عصبانیت گفت: غلط کرده فیروزه و جد و آبادش. با گندایی که اون زده حق نداره تو این موضوع دخالت کنه. زیادم حرف بزنه پسش میفرستم خونه آقاش تا بفهمه اینجا شهر هرت نیست و منم بی غیرت نیستم. نمیدونم در مورد چی صحبت میکردن، اما صدای بسته شدن در که اومد تازه نفس راحتی کشیدم. تیمور خان با یه لحن شوخی گفت: پاشو دختر جون، پاشو که مادر شوهرت رفت. با خجالت چشم باز کردم و نیم خیز نشستم. پس تیمور خان فهمیده بود خودمو به خواب زدم. چند لحظه بعد اما زنی وارد اتاق شد و تشت آب و پارچه رو تحویل خان داد. تیمور خانم موقع رفتم بهش تاکید کرد که کسی از مریض بودن من با خبر نشه. بعدم اومد نشست کنارم و با محبت مشغول پاشویه کردنم شد. انگار با دیدن محبتش و صورت نگرانش مهرش به دل منم افتاده بود. هیچ وقت ندیده بودم مردی با زنش همچین رفتاری داشته باشه. نه برادرام، نه شوهر خواهرام، نه حتی آقام. تازه اون مرد اگه خان بود دیگه بدتر. خان جماعت اون موقع واسه خودشون اباحتی داشتن و من و هیچ کس دیگه ای مطمئن بودم باورمون نمیشد که خانی بشینه بالای سر زن جوونش و تلاش کنه تبش رو پایین بیاره. تا نیمه های شب تیمور خان بالای سرم بیدار نشست و هر بار که دستای مردونش رو میذاش روی پیشونیم تا تبمو چک کنه قلبم لبریز از شادی میشد. نیمه های شب بود که متوجه شدم با فاصله ازم دراز کشیده و خوابیده. منم انگار نفیسه دیگه‌ای شده بودم. انگار تو همون چند ساعت محبت اون مرد ریشه دوونده بود تو وجودم. اما حسم بهش عین حس یه بچه به پدرش بود، نه احساسات عاشقانه یه زن به شوهر، که البته اون موقع‌ها اینا رو نمیفهمیدم و بعدها میدونستم عشق زن و مرد به هم چطوره. با همون فکر و خیالات غرق خواب شدم و به خواب عمیقی فرو رفتم و صبح اون روز با حس بهتری چشم باز کردم. آفتاب تا وسط اتاق اومده بود و من تو اتاق تنها بودم. کش و قوسی به بدنم دادم و با لبخندی که از روی لبم کنار نمی رفت
لحافو از روی خودم کنار زدم. حالم خیلی خوب بود و دیگه خبری از تب و بدن درد نبود. تازه تشک و جمع کرده بودم که در باز شد و تیمور خان اومد داخل و پشت بند اون زنی با سینی صابونه وارد شد و اونو گذاشت و سری از اتاق بیرون زد. تیمور خان با دیدن من لبخندی به پهنای صورت زد و گفت خوبی دختر جون؟ ناخودآگاه گفتم اسمم نفیس است. با تعجب گفت چی؟ لب کشیدم و سکوت کردم. بعدم میومد به هم میگفت دختر جون. انگار تازه متوجه منظورم شد که خندید و گفت آهان باشه. خوبی نفیس خانم؟ بهتری؟ با خجالت جوابشو دادم و 4 قدم جلو کشیدم. سینی پر و پیمون صبونه رو جلوم کشید و خودش مشغول خوردن شد و اشاره‌ام به من کرد و گفت بخور. ننم کاچی درست کرده عروس شکم جون بگیره. با خجالت و آهسته مشغول خوردن شدم. اما حواسم پرت حرفای تیمور خان بود که میگفت دیشب حال زیاد خوب نبود. میذارمش با یه ترس و دلهوره. اما من امروز باید جایی برم و کار دارم و تا شبم بر نمیگردم. باید به زمینا سرکشی کنم و به مشکل چند تا از این رعیت رسیدگی کنم. تو هم بهتره فعلا از اتاقت بیرون نیای. اما امشب که اومدم ازت انتظار دارم به وظایفت عمل کنی. با این حرفش دوباره ترس به جونم افتاد و صبونم کوفتم شد. با این وجود چشمی گفتم و مخالفتی نکردم. تیمور خانم چند لقمه خورد و از جا بلند شد. با بلند شدنش منم بلافاصله بلند شدم و بدرقش کردم. اما قبل از اینکه درو باز کنه دستی به صورتم کشید و با محبت گفت حواست به خودت باشه که دوباره حالت بد نشه. بعد از رفتنش نفس راحتی کشیدم و روی زمین نشستم. کاش هیچ وقت شب نمیشد. کاش راهی بود تا دوباره حالم بد بشه و تیمور خان نتونه بهم دست بزنه. تو حال و هوای خودم غرق بودم که سر و کله عطیه پیدا شد. با دیدنم لبخندی به پهنای صورت زد و حال احوالمو پرسید. اما وقتی فهمید خان بهم دست نزده و شب تا صبح مراقبم بوده خیلی تعجب کرد و گفت نفیسه، ببین چطور مهرت به دل خان افتاده که با اون وصفی که من ازش شنیدم تونسته ازت بگذره و تازه بالا سرت هم بیدار بمونه. اما حواستو خوب جمع کن. نباید از محبت خان سوء استفاده کنی. هرچی که بشه امشب باید کارو تموم کنی. نباید بهونه دست فیروز خانم بدی. آخه من داشتم می اومدم سمت اتاقت، ندیمش داشت اون اطراف فرسه میزد. شک ندارم فیروز خانم فرستادتش تا بفهمه شب چی شده. نمیدونم چرا یهو با حرفای عطیه یاد ماجرای روز عقد و کاری که فیروز خانم کرده بود افتادم و حول افتاد به دلم. قبل از اینکه فرانگیز حرفی از شب عروسی واسم بزنه اهمیتی به کاری که فیروز خانم کرده بود نمیدادم. اما بعد از حرفای آبجیم و یادآوری اون لکه هایی که اون روز داشتم ترسی تو دلم لونه کرده بود و حالا که فهمیده بودم عطیه همه جوره پشت منه و حتی برام جوشونده آورده تا زودتر ماهانه بشم، تصمیم گرفتم دلو به دریا بزنم و همه چیزو بهش بگم. سلام به روی ماه همگی شما مهربونای من. عزیزای دلم، امشبم دوباره سعادت دارم تا تولد یکی از مهربونای دوست داشتنی خانواده قشنگمونو در کنار شما خوشقلبای خودم بهشون تبریک بگم. مسیح جونم، دوست و خواهر هنرمند و مهربونم، تولدت هزاران هزار بار مبارک. بیشک امروز 16 آذر ماه یه روز فوق‌العاده است، چون تو به دنیا اومدی. کسی که دلش پر از محبته و حرفاش همیشه حال دل آدمو خوب میکنه. از صمیم قلبم تولد تو بهت تبریک میگم و بابت تمام مهربونی‌ها و همراهیات ازت ممنونم. قشنگم. امیدوارم سال جدید زندگیت پر باشه از شادیای بی‌دلیل، لبخندای عمیق و از ته دل و اتفاقات قشنگی که لبخندو از لبت جدا نکنه. الهی همیشه دلت روشن و مسیرت همیشه هموار و حال دلت همیشه خوب باشه. از صمیم قلبم دوستت دارم و برات بهترین ها رو میخوام و از راه دور صورت ماهت رو میبوسم. مسیح جونم، هنرمند خوش‌ذوق و مهربونم. الهی دونه بدونه آرزوهات تو سال جدید زندگیت برآورده بشن.